بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند متعال با یاد و طلب یاری از اهل بیت علیهم السلام شروع میکنم. بحث ما راجع به اه، آیه شریفه و اما من کان من الفقهاء صائنا لنفسه حافظا لدینه مخالفا لهوا و مطیعا لامر مولا فللعوام ان یقلدوه هستش. میخوایم ببینیم که آیا این حدیث شریف دلالت داره بر تقلید یا نه. اه، این حدیث شریف حدیث متاسفانه شریف بله. متاسفانه ما فقط 4 جمله یا 5 جمله ازش رو گرفتیم، یکی دو خطش رو گرفتیم، بقیهش رو بیشتر اون کسایی که این حدیث رو میشناسن خبر ندارن که این حدیث شریف 2-3 صفحه حداقل هست. فاما من کان من الفقهاء صائنا لنفسه حافظا لدینه مخالفا علی هوا مطیعا لامر مولا فللعوام ان یقلدوه. اولین بار که خوندم از رو متن نخوندم، شاید یه خورده اشتباه خونده باشم. حالا این حدیث شریف در تفسیر روایی، یعنی تفسیر اهل بیت علیهم السلام، در ذیل آیه شریفه 78 سوره مبارکه بقره مطرح شده. من میخوام ببینم که اون عکسایی که دادم داخل گروه قرار داده شده. من از خانم مدیر میخوام که اون 3 مطلبی که دادم که یکیش عکس هست رو در گروه قرار بده. بی آه زحمت آیه که دادی یا تو گذاشتم. تو بله، پیوی منم گذاشتم. بفرستیم. بله تو بله. تو پیوی منم چشم ممنون میشم بفرستیم. چشم. من از خانم مدیر میخوام که به پیوی آقای ایزدی هم بفرسته، چون من مشغولم. ببخشید. ببینید یک عکس کتاب تفسیر البرهان هستش که ترجمه شده است. ترجمه فارسی مال انتشارات کتاب صبح هستش و ترجمه 3 تا دکتر هست: دکتر رضا ناظمیان، دکتر علی گنجیان، دکتر صادق خورشا، جلد کرم رنگ. من از روی این ترجمه میخونم، پس در جریان باشین. جلد 2 صفحه 372 مال این کتاب. پس میخونم بازم ترجمه تفسیر البرهان، تفسیر شریف البرهان از سید هاشم بهرانی رحمت الله علیه، چاپ انتشارات کتاب صبح، جلد 2 صفحه 372، تفسیر ذیل آیه شریفه 78 سوره مبارکه بقره، تفسیر مربوط به حدیث شریف فاما من کان من الفقهاء صائنا لنفسه حافظا لدینه مخالفا علی هواه مطیعا لامر مولا فللعوام ان یقلدوه. که من گفتم این حدیث فقط این چند جمله نیست، خیلی طولانیه و 2-3 صفحه است. حالا من میخونم حدیث شریف رو. ببینید آیه 78 سوره بقره و 79 سوره بقره: و بسم الله الرحمن الرحیم و منهم امیون لا یعلمون الکتاب الا امانی و ان هم الا یظنون. این آیه 78. آیه شریف 79: فویل للذین یکتبون الکتاب بایدیهم ثم یقولون هذا من عند الله لیشتروا به ثمنا قلیلا فویل لهم مما کتبت ایدیهم و ویل لهم مما یکسبون. این آیه 79 سوره مبارکه بقره. معناشو میخونم: و بعضی از آنان بیسوادانی هستند که کتاب خداوند متعال را جز خیالات خامی نمیدانند و فقط گمان میبرند و این هم الا یظنون و فقط گمان میبرند. پس وای بر کسانی که کتاب را با دستهای خود مینویسند سپس میگویند این از جانب خداوند متعال است تا بدان بهای ناچیزی به دست آرند. پس وای بر ایشان از آنچه دستهایشان نوشته و وای بر ایشان از آنچه از این راه به دست میآورند. تفسیر شریف رو میخونم. حدیثش طولانیه، فقط باید خوب گوش کنین چون متوجه بشین. منم سعی میکنم توضیح بدم. ببینین ادعای من چیه. ادعای من اینه که این حدیث شریف دلالت بر تقلید مصطلح نداره. مصطلح یعنی شایع، رایج، اون چیزی که ما الان برداشت میکنیم از تقلید از مراجع، از رساله ها تقلید میکنیم. میخوام بگم این حدیث دلالت بر تقلید مصطلح یا رایج نداره، بلکه دلالت داره بر
اخذ حدیث از راوی حدیث. پس دوباره میخوام بگم این حدیث شریف دلالت بر اخذ حدیث از راوی حدیث داره، نه اخذ فتوا از مرجع یا مجتهد یا مفتی. من حدیث شریف رو میخونم، طولانی. حضرت امام حسن عسکری علیه السلام فرمود خداوند عزوجل فرمود ای محمد، برخی از یهودیان امیون، سواد خواندن و نوشتن ندارند. امی کسی است که به مادرش نسبت داده می شود، یعنی او مثل آن لحظه که از شکم مادرش بیرون آمده خواندن و نوشتن نمیداند. لا یعلمون الکتاب، که از آسمان فرو فرستاده شده، و نه کسی را که به آن دروغ میبندد، و نمیتوانند تفاوت این دو را دریابند الا امانی، یعنی مگر اینکه برایشان بخوانند و به آنها بگویند این کتاب خداوند متعال و کلام شریف اوست. اگر از کتاب خداوند متعال خلاف آنچه را در آن است برایشان بخوانند، آنها در نمییابند. ببینین، اگه کتاب خداوند متعال رو تغییر بدن، یه چیز دیگه بخونن برخلاف اون چیزی که توش نوشته، اینا نمیفهمن چون بیسوادن. و این هم الا یظنون، سرانشان درباره دروغ بودن پیامبری محمد صلی الله علیه و آله و سلم و امامت امیرالمؤمنین علیه السلام سرور خاندان او برای آنها سخن میگویند و آنها از این گویندگان تقلید میکنند، اگرچه تقلید کردن از اینان برایشان حرام شده است. مردی حضرت امام جعفر صادق علیه السلام عرض کرد اگر آن جماعت تنها به واسطه آنچه از علمایشان میشنیدند از کتاب خداوند متعال خبر میافتند و جز این راه دیگری نداشتند، چرا باید آنها را به خاطر تقلید از علمای یهود و پذیرفتن سخنشان نکوهش کرد؟ مگر نه این است که توده یهود همچون توده ما از علمای خود تقلید میکردند؟ اگر برای آنها روا نبوده که سخن علمایشان را بپذیرند، چگونه این امر برای توده ما رواست؟ توده یعنی عامه، عوام. حضرت علیه السلام فرمود توده ما و علمای ما با توده یهود و علمای آنها از جهتی متفاوت و از جهتی برابرند. از آن جهت که برابرند، خداوند متعال هم توده ما و هم توده یهود را به خاطر تقلید از علمایشان نکوهش کرده است، و اما از آن جهت که متفاوتند نکوهشی بر آنها نیست. آن مرد عرض کرد ای پسر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم، برایم توضیح دهید. حضرت علیه السلام فرمود توده یهود علمایشان را میشناختند و میدانستند که آنها بی‌پرده دروغ میگویند و حرامخواری و رشوه‌خواری میکنند و احکام را به خاطر رودربایستی و روابط و رشوه‌دهی از حالت واجب بودن در میآورند و میدانستند که آنها سخت تعصب می‌ورزند و از این رو بین دین‌های مردم تفاوت قائل می‌شوند و چون تعصب دارند حقوق کسی را که علیه او یک دندگی می‌کنند پایمال می‌نمایند و اموال دیگران را به ناروا به کسی که از او هواداری می‌کنند می‌بخشند و به خاطر اینها به آنها ستم می‌ورزند و می‌دانستند که آنها به کارهای حرام دست می‌یازند و به واسطه گواهی دلهایشان ناگزیر بودند که بدانند هر کس کرداری همچون کردار آن علما داشته باشد بدکار است و با خداوند متعال مناسبتی ندارد و سزاوار واسطه بودن بین او و آفریدگارش نیست. بدین سبب وقتی آنها، ببینین اینجا گفتش عوام یهود میدونستن که علماشون رشوه‌خوار و دزد و چپ و ولگر و متعصب و بالاخره دچار هوای نفسن و برای مال دنیا همه کار میکنن. برای همین میگه که این تقلید نباید میکردن. بدین سبب وقتی آنها از کسی تقلید کردند که او را شناخته بودند و میدانستند که نباید خبر او را پذیرفت و حکایاتش را باور کرد و به امرش عمل نمود، و آن هم امری که از قول کسی برایشان نقل میکند که آنها او را ندیدند، خداوند در این هنگام آنها را نکوهش کرد و واجب دانست که آنها خود به چشم خویش در کار رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نظر افکنند، چرا که نشانه‌های او آشکارتر از این بود که پنهان بماند و نمایان‌تر از این بود که از چشمشان دور بماند. به همین ترتیب ببینین اینجا چی شد، من توضیح بدم. اینها از توده یا عوام یهود از علماشون تقلید کردن، یعنی پیروی کردن، با اینکه میدونستن که اونها هواپرست هستن، پول دوستن، مال دوست هستن و اگه نسبت به یک چیز تعصب داشته باشن به اون تعصبشون عمل میکنن. اون کسی که بهشون نفع میرسونه بهش کمک میکنن، اون کسی که نفع نداره پایمالش میکنن، فقط نفع دنیاییشون رو در نظر میگیرن.
خب به خاطر همین چیکار کردن؟ اومدن تغییر دادن کتابشون رو. اوصاف پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در کتابشون تغییر دادن. اوصاف بعد مردم هم اینو قبول کردن ازشون. خب اینجا این عوام سرزنش شدن که چرا از علمای هواپرست دروغگوی مالدوست پیروی کردن، چرا اون خصوصیاتی که از پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در کتابشون تغییر دادن رو قبول کردن. ادامه میدم به همین ترتیب اگر توده امت ما نیز از فقهایشان پیروی کنند، حالان که بدانند آنها آشکارا هرزگی میکنند و سخت تعذب میورزند و بر مال دنیا و حرام آن چنگ میاندازند و کسی را که علیه او یک دندگی میکنند حتی اگر شایسته باشد تا به اوضاعش بهبود بخشند از پا در میآورند و به کسی که هوادار او هستند حتی اگر سزاوار خواری و زبونی باشد نیکی و دهش میکنند. در این صورت توده ما نیز همچون همان توده یهودیانی هستند که خداوند آنها را به خاطر تقلید از فقهای بدکارشان نکوهید. اما آن فقیه که خویشتن‌دار باشد و از دین خود نگهبانی کند و با هوای نفسش مخالفت ورزد و گوش به فرمان مولای خویش بسپارد، توده ها یا عوام باید از او تقلید کنند و چنین اوصافی تنها در برخی از فقهای شیعه و نه همه آنها جمع آید. این سه چهار جمله همون سه چهار جمله معروفی که همه میدونید. اما آنان که در کار زشت و شرم‌آور پا جای فقیهان ناپاک می‌گذارند، از آنها هیچ چیزی را درباره ما نپذیرید و آنها را گرامی ندارید. یعنی چی؟ از فقیه ناپاک نباید هیچ چیزی رو قبول کرد و آنها را گرامی ندارید و آنچه آنها درباره ما نقل می‌کنند بسیار آموخته با دروغ است، زیرا آن ناپاکان سخن ما را میگیرند و از روی نادانی در سراسر آن دست میبرند و همه چیزش را دگرگون میکنند و به سبب کمخردی خود و دیگران بر ما دروغ میبندند و این گونه از کالای دنیا توشه برای آتش جهنم برمیگیرند. از جمله آنها گروه ناصبی ها هستند. ناصبی یعنی دشمنان اهل بیت علیهم السلام. الان که در زیارت عاشورای شریف هست و بالبراءت منکم و ناصبین لکم الحرب، یعنی نصب کنندگان بر ضد شما که دشمنی کردن و جنگ بر ضد شما رو نصب کردن. آنها گروه ناصبی ها هستند که نمیتوانند عیبی از ما بجویند، پس گوشه ای از دانش‌های صحیح ما را فرا میگیرند و با آن به سوی شیعیان ما روی میآورند و نزد ناصبی های جنگ افروز ما آن را تباه میکنند و چندین برابرش بر آن میافزایند و این چنین دروغ‌هایی بر ما می‌بندند که از ما به دور است. پس مسلمانان شیعه و فرمانبردار ما به گمان آن که برگرفته از دانش ماست آن را میپذیرند و گمراه میشوند و دیگران را به گمراهی میکشانند. ضرر آن ناصبی ها یعنی دشمنان اهل بیت علیهم السلام بر شیعیان ناتوان ما زیانبارتر از لشکر یزید لعنت الله علیه بر حضرت سید الشهدا علیه السلام و یارانش است، زیرا آنان جان و مال آنها را به یغما میبرند و آن جان و مال باختگان در ازای گزندی که از دشمنانشان میبینند والاترین درجات را نزد خداوند متعال مییابند. اما آن علمای بدکار ناصبی یعنی دشمن اهل بیت علیهم السلام که خود را دوستدار ما و مخالف دشمنان ما نشان میدهند، شیعیان بیچاره ما را در شک و شبهه میاندازند و آنها را به گمراهی میافکنند و از جستجوی حقیقت راستین باز می‌دارند. و البته آن کس، ببینین اینجا گفتش که عالم بد یعنی ناصبی بدتر از دشمن اهل بیت علیهم السلام هستش. چرا؟ چون که بدتر از دشمن اهل بیت علیهم السلام. چرا؟ چون که به خاطر اینکه اون دشمن اهل بیت علیهم السلام گمراه میکنه و چون گمراه کرد، متاسفانه من معذرت میخوام، ببینین اون دشمن اهل بیت علیهم السلام بخاطر زیرا آنان جان و مال آنها رو به یغما میبرند و آن جان و مال ادامه میدم و از جستجوی حقیقت راستین باز می‌دارند. و البته آن کس که در میان آن توده خدا را در قلب خود بیابد تنها در پی حفاظت از دین و بزرگ داشتن ولی خیش برمیآید و وی را در برابر آن یزید فریبکار کفرپیشه تنها نمیگذارد و مؤمنانه خود را برای یاری او آماده میسازد و درباره او راهی نیک پیشه میسازد و آنگاه خداوند او را با پذیرفتن کردارش کامیاب میسازد و به پاداش رفتارش خیر دنیا و آخرت را برایش فراهم میسازد و برای هر کس که در پی گمراه کردن اوست لعنت دنیا و عذاب آخرت را گرد میآورد. ببینین اینجا چی میگه؟ میگه که اون
کسی که دشمن ما هستش از لشکر یزید بدتره. عالمی که دشمن ماه. چرا؟ چون لشکر یزید جان و مال مردم رو از بین میبره و اینا به خاطر اون جانی که از بین میره در آخرت خب بالاخره یک جان طلب میکنن، به طلبکارن و در بالاترین درجات بهشتی میرسن. اما این عالمی که گمراه میکنه خب به تبع گمراه کرد، وارد جهنم میشه اون کسی که گمراه شد. ولی در میان همینا اگه یک نفر باشه که به ولی به اون دیگران کمک کنه، خداوند متعال خیر دنیا و آخرت رو براش با هم جمع میکنه. سپس رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم فرمود بدترین علمای امت ما کسانی هستند که مردم را از ما گمراه میکنند و راههایی رو که به سوی ماست قطع میکنند و اسمهای ما رو بر دشمنانمان میگذارند و لقبهای ما را به آنها میدهند و بر آنها درود میفرستند، حالان که سزاوار لعنت هستند و بر ما لعنت میفرستند، حالان که ما در کرامت خداوند متعال غوطه‌وریم و با برخورداری از درود خداوند متعال و درود فرشتگان درگاه او از درود فرستادن آنها بی‌نیازیم. خب من ادامه میدم، اینجا یکم مهمتره. سپس حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمود به امیر مومنان حضرت علی علیه السلام عرض کردند بهترین آفریده ها پس از امامان هدایتگر و روشنی بخش تاریکی چه کسانی هستند؟ حضرت علیه السلام فرمود علما آنگاه که درست کردار باشند. عرض کردند و بدترین آفریدگان خداوند متعال پس از شیطان و فرعون و نمرود و آنهایی که نام و لقب شما را به خود نهادند و جای شما را گرفتند و در سرزمین‌های شما حکمرانی می‌کنند چه کسانی هستند؟ حضرت علیه السلام فرمود علما آنگاه که بدکار باشند و باطل را آشکار و حق را پنهان کنند. خداوند عزوجل درباره اینان فرموده است اولئک یلعنهم الله و یلعنهم اللاعنون الا الذین تابوا. آنان را خداوند متعال لعنت می‌کند و لعنت کنندگان لعنتشان می‌کنند مگر کسانی که توبه کردند. سپس خداوند متعال فرمود فویل للذین یکتبون الکتاب بأیدیهم ثم یقولون هذا من عند الله لیشتروا به ثمنا قلیلا. حضرت علیه السلام فرمود خداوند عزوجل این سخن را درباره آن گروه از یهودیان فرمود که اوصافی نوشتند و پنداشتند آن نوشته اوصاف پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است، حالان که برخلاف اوصاف ایشان بود. آنها به بیچارگان یهود میگفتند این اوصاف پیامبری است که در آخر زمان برانگیخته می شود. خوب دقت کنین، اصل ماجرا اینجا. او تن و شکمی بزرگ و موی خرمایی رنگ دارد و اوصاف محمد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم برخلاف این است و آن پیامبر 500 سال بعد میآید و هدف آنها این بود که ریاستشان بر ناتوانان یهود بر جا بماند و شایستگی آنها بر سرشان پایدار باشد و خدمت به محمد صلی الله علیه و آله و سلم و علی امیرالمؤمنین علیه السلام و خاندان برگزیدگان ایشان را از سر خود باز کنند. خداوند متعال عزوجل فرمود فویل لهم مما کتبت ایدیهم. از این اوصاف ساختگی که برخلاف اوصاف محمد صلی الله علیه و آله و سلم و علی علیه السلام امیرالمؤمنین علیه السلام میباشد، آنها به سختی عذاب در دردناکترین جاهای دوزخ گرفتار میشوند و ویل لهم از سختی عذاب دوباره عذاب افسون بر بار نخست مما یکسبون از اموالی که با استوار کردن توده خود در تکذیب محمد صلی الله علیه و آله و سلم و انکار جانشین برادرش امیرالمؤمنین علیه السلام ولی خدا علیه السلام از آنها به دست میآورند. خب من این قسمت رو باید توضیح بدم. ببینین اینها گرفتن اوصاف پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رو در کتبشون تغییر دادن. ببینین اوصافش رو تغییر دادن، گفتن چی؟ مثلا اوصاف ظاهریش رو گرفتن، گفتن که مثلا تن و شکمی بزرگ و موی خرمایی رنگ داره، نعوذ بالله المتعال. خب بعد گفتن 500 سال بعد میاد. خب که چرا؟ چون که مردم یهود به پیامبر ایمان نیارن. خب اگه ایمان می آوردن دیگه دم و دستگاه این یهودیا از بین میرفت، ریاستشون از بین میرفت، اون مال و منالی که داشتن، اون جایگاه و مقامی و اون شرفی که بین مردم داشتن، حالا شرف این دنیایی منظورمه، از بین میرفت. خب چرا؟ چون مردم به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ایمان می آوردن و دین اسلام رو میپذیرفتن، دین یهود از بین میرفت، اینا هم دیگه اون ریاستشون از بین میرفت دیگه، اونا هم باید ایمان می آوردن، هیچی، اون قدرت دنیایی و اون ریاست و ملک و مال و منال همه از دستشون میرفت. برای همین اومدن چیکار کردن؟ در کتبشون دست بردن.
در کتبی که نوشته بود اوصاف پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم طوری نوشته بود که مثل بچهای خودشون میشناختنش. گرفتن دست دادن، گفتن قدش انقدریه، دست دادن. یا مثلا رنگ موش اینجوری است، فرض کن شکمش چه اوصافی داره، اینا همه رو تغییر دادن که مردم دیگه به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ایمان نیارن. عوام یهود هم سرزنش شدن. چرا؟ چون که از علماشون تبعیت کردن، پیروی کردن، تقلید به اصطلاح کردن. البته نه تقلید این اصطلاحی امروز، بلکه تقلید منظور به معنای اخذ حدیث، یعنی اون روایتی رو که اینا خوندن از روی کتاب و غلط خوندن، این اوصاف پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم رو تغییر دادن، اینا قبول کردن. چرا با اینکه بی سواد بودن قبول کردن؟ خداوند متعال اینا رو سرزنش کرد چون که میدونستن علماشون مال پرست و مال دوست و دنیا دوست و خلاصه رشوه‌گیر و متعصبن. حالا من اون متونی رو که در گروه هم قرار دادم از رو میخونم که استدلال های من هست. ببینین من 3 تا مطلب گذاشتم. یکی عکس کتاب هستش که این حدیث شریف رو از روی این کتاب خوندم. یکی دیگه هم که اصل استدلال من هست، سومیه، قسمتی از حدیث شریف که از این حدیث که فهم من کان من الفقهاء صائنا لنفسه حافظا لدینه مخالفا علی هوا مطیعا لامر مولا فللعوام ان یقلدوا. یه قسمت از این حدیث که دقیقاً نشون میده که این دلالت داره بر اخذ خبر از راوی حدیث، نه اخذ فتوا از مجتهد. ببینید من عربیش هم میخونم: فلذالک ذمهم لما قلدوا من قد عرفوا و من قد علموا انه لا يجوز قبول خبره ولا تصدیقه فی حکایاتی ولا العمل بما یؤدیه الیهم امن لم یشاهدوه. خب ببینین تکیه من رو کدوم جمله است؟ لا یجوز قبول خبره ولا تصدیقه فی حکایاتی، بیشتر لا یجوز قبول خبره. خب من ترجمهشو میخونم: بدین سبب وقتی آنها از کسی تقلید میکردند که او را شناخته بودند و میدانستند که نباید خبر او را پذیرفت و حکایاتش را باور کرد و به امرش عمل نمود و آن هم امری که از قول کسی برایشان نقل میکند که آنها او را ندیدند، خداوند متعال در این هنگام آنها را نکوهش کرد. آنها او را ندیدند منظور کی بود؟ پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم. عوام یهود سرزنش شدند. به خاطر چی؟ تقلید کردن از علماشون و میدونستن که نباید خبر این علما رو بپذیرن، حکایاتشون رو باور کنن درباره پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که قرار بیاد. چرا میدونستن؟ چون میدونستن که این علما هواپرستن، دنیا دوستن. پس از اینا نباید تقلید میکردن، پیروی میکردن. چرا؟ چون اون اوصاف رو تغییر دادن. اینا میدونستن، برای خاطر همین سرزنش شدن. بعد من الان میخوام نظر علمای اصولی رو بیارم. اولی مطلبی که در گروه گذاشتم از اون 3 مطلب که آیا این حدیث شریف دلالت بر تقلید داره یا نداره. ببینید من اول حدیث رو گذاشتم تو این متن، بعد منابع حدیث رو قرار دادم، بعد گفتم تفسیر ذیل آیه شریفه 78 سوره مبارکه بقره هستش و نوشتم این حدیث قوی ترین حدیث طرفداران تقلید است. حالا دیگه قبول دارن یا ندارن، ولی به نظر من همین هست. ببینین این حدیث هم تو ذهن همه جا افتاده است دیگه. یعنی الان خیلی از آدمایی که اطلاعات خیلی دینی خیلی کمی دارن این حدیث فلل عوام ان یقلدوا رو تو ذهنشون دارن. ببین شیخ مرتضی انصاری در فرائد الاصول یا کتاب الرسائل جلد 1 صفحه 302 کل روایت را نقل می‌کند و میگوید این روایت دلالت دارد که روایت را از کسی قبول کنید که این صفات را داشته باشد. ببینین روایت را از کسی قبول کنید که این صفات را داشته باشد. ببینین اخذ روایت از راوی حدیثه، نگو فتوا. اون صفات چی بودن؟ فهم من کان من الفقهاء صائنا لنفسه حافظا لدینه. این خصوصیات میرزا موسی تبریزی در اوسق الوسائل فی شرح الرسائل جلد 2 صفحه 176 در پاورقی 527 میگوید این روایت دلالت بر اعتبار خبر راوی واحد داره. کل روایت دلالت داره بر اینکه معنای لغوی تقلید منظور نه معنای اصطلاحی. معنای لغوی یعنی چی؟ یعنی اخذ خبر. شیخ خور عاملی صاحب کتاب وسائل الشیعه و کتاب شریف وسائل الشیعه در کتاب شریف وسائل الشیعه جلد 27 صفحه 132 میگوید تقلید در این حدیث فوق قبول روایت
از کسی است که این صفات را دارد و نه قبول اجتهاد و فتوا و رأی و ظن از کسی. ببینین شیخ عاملی هم رحمت الله علیه همین حرفو زده و قرائن زیادی در حدیث طولانی بالا هست که تقلید مصطلح منظور نیست، بلکه منظور اخذ خبر از راوی حدیث است. تقلید مصطلح یعنی تقلید شایع، تقلید رایج. حالا شرح میدم حدیث شریفو، با اینکه دادم باز یک بار دیگه شرح میدم. این شرحش هم گذاشتم در گروه، هر کس میتونه بعدا هم بخونه استفاده کنه. علمای یهود خصوصیات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم مثل قد، محل ظهور، رنگ پوست، نام و غیره رو میدونستن، چون در کتبشون ذکر شده بود. بشارت‌های 12 امام در روایات انبیاء بنی اسرائیل علیهم السلام مثل روایات حضرت یوسف و موسی علیهم السلام ذکر شده بود. یعنی چی؟ یعنی در کتبشون نوشته بودن که آقا این پیامبرایی که میان علیهم السلام این خصوصیات دارن، این خصوصیات رو دارن. مردم یهود امی یعنی بی سواد بودن و خوندن بلد نبودن. علماشون براشون احادیث رو از رو کتاب میخوندن، در نقل و خوندن روایت خیانت کردن. خصوصیات پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در کتبشون رو تغییر دادن تا مردم به اسلام ایمان نیارن و ریاست این علمای یهود باقی بمونه. چون اگه مردم مسلمان میشدن خب دین یهود از بین میرفت. این علمای یهودی خودشون هم باید مسلمان میشدن، دفتر دستکشون از بین میرفت. علمای یهود میدونستن که علماشون هواپرست و دنیا طلب و دروغگو، مال و مردم خور و ظالمن، ولی ظاهر الصلاح. با این حال حدیث رو ازشون قبول کردن. این حدیث داره سرزنش میکنه علمای یهود رو به خاطر قبول حدیث از علمای دنیا پرست و میفرماید که عوام شیعه هم همینن. اگر کل حدیث شریف رو بخونیم میبینیم که داره تاکید میکنه که باید از علمای دارای این صفات اخذ روایت کرد، نه هر عالمی. چه صفاتی؟ مراقب خودش، حافظ دینش، مخالف هوای نفسش و مطیع امر مولایش. این روایت رو بزرگان طرفدار تقلید ضعیف دونستن، مثل خویی در کتاب التنقیح فی شرح العروه، تقریرات خویی جلد 1 صفحه 302 و سیستانی در کتاب اجتهاد و تقلید این حدیث رو تضعیف کردن و اصلا کتاب تفسیر امام عسکری علیه السلام رو اینا صحیح نمیدونن. چرا جماعت طرفدار تقلید به حدیث ضعیف بالا، البته ضعیف بر طبق ادعای خودشون، وگرنه نزد ما این حدیث شریف معتبره، استناد میکنن؟ چرا جماعت طرفدار تقلید به حدیث ضعیف بالا از نظر خودشون و قوی از نظر ما استناد میکنن و یک روایت صحیح ندارن که رأی یا استنباط مجتهد برای عامی حجت است؟ من استدلالم تموم شد. امیدوارم که این حدیث سخت، شاید سخت باشه به خاطر اینکه برای ما بیان نشده، خب برای خود منم سخته فهمش، خب انشالله که فهمیده باشین. من در حد توانم توضیح دادم. زیادم این حدیث رو قبل از این مطالعه کردم تا بفهمم که چی میگه. خلاصه دلالت‌هاشو گفتم برای اینکه اخذ خبر از راوی حدیثه، نه اخذ فتوا از مرجع یا مجتهد یا مفتی. و نظر علمای اصولی هم گفتم. بعد جمله‌ای هم که در خود حدیث شریف بود که تأکید کردم که این نشون دهنده اینه که اخذ خبر از راوی حدیثه لا یجوز قبول خبرهی بود. یعنی چی؟ جایز نیست قبول خبرش. خب این تقلیدی که در این حدیث شریف اومد تقلید اصطلاحی نیست، بلکه چون دو تا تعریف داره تقلید. من الان ببینم میتونم آماده کردم، ببینم این تعریف تقلید رو ببینید. تقلید در ویکی‌پدیا، ببینید تقلید مصدر عربی باب تفعیل از ماده غلده و در لغت به معنای چیزی را ملازم کسی یا شخصی قرار دادن و گردن نهادن به کاری است. این واژه در اصطلاح فقهی به معنای التزام به عمل و گفتار مجتهد معین است. خب من تعریف کردم چی؟ در لغت به معنای چیزی را ملازم کسی یا شخصی قرار دادن. از کجا؟ از لسان العرب جلد 11 صفحه 276. و گردن نهادن به کاری، این منبعش چیه؟ کشاف اصطلاحات الفنون و العلوم جلد 1 صفحه 500. در اصطلاح فقهی به معنای التزام به عمل و گفتار مجتهد معین است. منبعش عروة الوثقی جلد 1 صفحه 4. یعنی چی؟ یعنی تقلید دو تا معنا داره. یک تقلیدش اصطلاحی یا رایج یا مصطلح که تقلید از مرجع هستش. یکی دیگه چی؟ پیروی کردن. پیروی کردن یعنی چی؟ اطاعت کردن، یعنی گردن نهادن به کاری، چیزی رو
ملازم کسی یا شخصی قرار دادن. خب اینجا تقلید لغوی منظوره، تقلید اصطلاحی منظور نیست. من تشکر میکنم، سر شما رو درد آوردم. حالا دیگه میتونیم از آقای ایزدی که گفته بود بحث دو طرفه باشه خواهش میکنم که اگه صحبتی داره من در خدمت هستم. تشکر میکنم. ممنونم برادر عزیز. دوستان دیگر هم هستند. اگر نقطه نظری آقای پورهادی عزیز صدامو دارید؟ آقای پورهادی سلام علیکم. سلام ارادت خدمت دوستان عزیز و عزیز گرامی. خواهش بله میکنم. حالا من آقای صحبت نصف بله نیمه شنیدم، صحبت شما رو که نشنیدم. جناب گلادیاتور فرمودن که بخشش رو شنیدم، حالا استفاده میکنم اگه صحبتی بود دوباره خواهش میکنم. آقای گلادیاتور این حدیث شریف رو آوردن که بگن این حدیث شریف دلالت بر نمیکنه. صدام هر وقت که خراب شد بگید. الان صدام هست؟ آقای گلادیاتور صدام هست؟ صدا شما خوبه. خب بله. ببین این حدیث شریف که میفرماد من کان من الفقها، بله متن حدیث شریف رو بیارم. فاما من کان من الفقها صائما لنفسه حافظا لدینه مخالفا علی هواه مطیعا لامر مولاه فللعوام ان یقلدوه. آقای گلادیاتور معتقدند که این حدیث شریف دلالت بر تقلید نمیکنه. تقلید مصطلح یعنی اجتهاد و تقلید، مرجعیت، مقلد، مقلد. یکی از دلایلشون معنای لغوی تقلید بود. درست آقای گلادیاتور؟ بله اینجا منظورم اینه که معنای لغوی منظوره دیگه. خود علمای درست. اصولی هم بهتون دادم. خب ببینید الان من کلمه تقلید رو زدم لغتا به چه معنا. مثلا در المعجم المعانی گفته که تقلید که جمعش میشه تقالید و تقلیدات، فرمان حکومت. البته این معنای اصطلاحیش، معنای لغویش در موجب المعانی جای دیگه اومده. قلده تقلیدن، قلده السیف یعنی بند شمشیر رو بر گردن او انداخت. قلده القلاده یعنی گردنبند رو بر گردن او آویخت. قلده العمل یعنی اختیار کار رو به او واگذار کرد. ببینید کلمه تقلید در حرف اصلیش چیه؟ قلده هست. قلده یعنی چه؟ یا به تعبیری کلمه قلاده هم یکی از مصدرهای این کلمه است. قلاده یعنی گردنبند. وقتی که ما میگیم تقلید یعنی اعمال خودمون رو، تکلیف خودمون رو به گردن اون مقلد میاندازیم. لذا ما میشیم مقلد، اون شخصی که ازش تقلید میشه مقلد. این معنای لغویشه، معنای اصطلاحی نیستا. یعنی به گردن یک کسی انداختن. حالا بستگی داره که شما چی رو به گردن چی بندازید. مثلا فرض کنید اگر یه طلافروشی کلمه تقلید رو استفاده کنه، خب معلوم میشه که طلا به گردن مردم میندازه. اما اگر نه، بحث علم باشه، یعنی یه عالمی هست و من متعلمم، خب من از عالم تقلید میکنم یعنی چه؟ یعنی علمم رو به گردن عالم میندازم. حالا اینجا که کلمه تقلید به کار رفته منظور چیه؟ منظور همون اخذ حدیث که شما بگید. احادیث چند نوعند؟ 3 نوعند: اعتقادات، اخلاقیات، احکامیات. یعنی در هر 3 تا شما تقلید کنید.
تقلید در اعتقادات یعنی بگیرید سخن اون عالم رو و حالا این که شما گرفتید این سخن رو اگر اشتباه گفته باشه اون عالم به گردن اوست. تقلید به این معناست اینجا. اما در احکام به چه معناست؟ در احکام هم دقیقا همینه، اما یک کمی تشدیدش بیشتره. یعنی تقلید در احکام یعنی اخذ حدیث از راوی که اگر اون راوی اشتباه کرد، در گفتارش خیانت کرد، این حکم شرعی فقهی که به من داده به گردن اوست و من مبرئالذمه هستم اگر نتونم صحت و سقم این حدیث رو تشخیص بدم. اگر بتونم صحت و سقم این حدیث رو تشخیص بدم که دیگه اخذ حدیث از کسی دیگه نمیخواد، خودم مستقیم میرم سراغ حدیث. اما اگر نه، من بی سواد باشم و میرم سراغ روات احادیث. این روات احادیث اگر که خیانت کنن، کاذب باشن، جائل باشن، واضع باشن، اگر حدیثی رو به من گفتن و من قبول کردم، این قلاده به گردن اوست، یعنی او مقصر است چون من مقلد بودم و اون مقلد. لذا اگر ما اینجا به معنای اخذ حدیث هم بگیریم تقلید رو، هیچ منافاتی با اون اجتهاد و تقلید نداره. حالا ممکنه سوال کنید بگید که آخه مجتهد که حدیث نمیگه که بگیم حالا این منافات با اون نداره. بله اگر مجتهد حدیث بگه، بله این میشه گفت که تقلید اینجا به مجتهدین هم صدق میکنه. اما مجتهدین که حدیث نمیخونن، حدیث میخونن نه، یا از جیبشون در میارن یا از خلاصه کیفشون در میارن یا از کتشون در میارن یا از لباسشون، بالاخره از خودشون در میارن، حدیث که نمیخونن. ممکنه این اشکال بشه. اینجا سوال من به این صورت مطرح میشه که آقای گلادیاتور، کسی که راوی حدیثه عالم به علم حدیث باید باشه یا نه؟ فقط یک کلمه‌ای جواب بدید تا بعد نتیجه رو که گفتم شما نظرتون رو بدید. بله باید عالم به علم حدیث باشه. احسنتون. حالا علم حدیث چیه؟ اینه که بدون حدیث صحیح چیه، حدیث کاذب چیه. چون مسلمه که احادیث بسیار جعل شدن. بنی امیه و بنی عباس کارخانه حدیث سازی تأسیس کرده بودن. یعنی مثل کارخانه ماشین سازی، اونا کارخانه حدیث سازی تأسیس کرده بودن. و یه حدیثی هم منسوب به رسول الله است که مرحوم مجلسی میاره که رسول الله فرمود کثرت علی الکذابه یا الکذابه، هر دوش صحیحه. یعنی دروغ‌ها و دروغگویان بسیار بر من دروغ بستن. بعد مرحوم مجلسی یک تفسیر جالبی میکنه از این حدیث. میگه این حدیث دو حالت داره، یا از لسان رسول الله صادر شده یا نشده. از این دو حالت که خارج نیست. در هر دو حالت معلوم میشه به پیامبر دروغ بستن. چرا؟ اگر این پیامبر از لسان رسول الله، ببخشید این حدیث از لسان رسول الله صادر شده باشه که خود رسول الله فرمودن بر من بسیار دروغ بستن. اگر این حدیث شریف از لسان رسول الله صادر نشده باشه، بازم معلوم میشه که به رسول الله دروغ بستن. چرا؟ چون این حدیث رو دارن منسوباً به رسول الله نقل میکنن. خب پس عالم به علم حدیث باید بفهمه حدیث جعلی چیه، حدیث صحیح چیه. خلاص یکی از مراحل دیگه اینه. آقای گلادیاتور سوالم اینه، آیا احادیث محکم و متشابه، ناسخ و منسوخ، عام و مطلق، عام و خاص، مطلق و مقید دارن یا نه؟ اینم با یک کلمه جواب بده. آره دارن. بله. حالا سوال، اون راوی حدیث که باید عالم به علم حدیث باشه باید بفهمه که مطلق چیه، مقید چیه، ناسخ چیه، منسوخ چیه، محکم چیه، متشابه چیه در احادیث.
اینم باید بفهم. حالا یه سوال دیگه، آیا احادیث بعضا متعارض هم هستن یا نه؟ مثلا در شرایط تقیه امام علیه السلام میفهمن مثل سنیا وضو بگیر، توزع به مثل المخالفین، مثل مخالفین وضو بگیر. خب از یه طرف این حدیثه، از یه طرف ما احادیث دیگه داریم که مخالفین وضوشون باطله. خب این راوی حدیث باید بفهمه که کدوم حدیث در این تضاهم و تعارضی که الان قرار گرفت بین احادیث کدوم صحیحه و باید استناد بشه برای شیعه، کدوم یا کدوم نه. بله باید بفهمه دیگه، چون تضاهم پیش اومد باید بفهمه که اون در چه شرایطی بود، اون در چه شرایطی بود، اون کدوم باید در تقیه بود، کدوم در تقیه نبود، به چه دلیل اون حدیث تقییتاً صادر شد، به چه علت اون حدیث به غیر تقییتاً صادر شد. اینا باید بدونه. خب اگر کسی همه اینا رو بدونه میشه مجتهد. مجتهد چیزی فراتر از این که نیست، ولو اینکه اسمش رو شما بگید راوی حدیث. یه لحظه ببخشید، اصلا کار مجتهد یعنی همین، یعنی تشخیص محکمات و متشابهات، ناسخات و منسوخات، مطلقات و مقیدات، عمومات و خصوصات و بحث تعارضات و تضاهمات. این یعنی مجتهد. حالا این یه مطلب دیگه هم هست. شما قبول دارین حالا اینو که بگم نتیجه مشخص میشه، ببخشید کوتاه میگم. قبول دارین که خیلی از احکام مستحدثه در احادیث نیست؟ اینم قبول دارید یا نه؟ قابل درآوردنه، نیست، واضح نیست تو یک حدیث. مثلا حکم لقاء مصنوعی تو هیچ حدیثی لقاء مصنوعی اصلا اون موقع نبود، الان از روی احکام قابل به دست آوردنه. صدای من اومد؟ نبوده. آقای ایزدی استنباط درسته؟ صدای آقای یعنی ایزدی، صدای استنباط شما دیگه. دوباره بله یعنی آقای ایزدی استنباط حکم دوباره شرعی تکرار دیگه. کنید. دوباره صدام تکرار دارید کنید یا آقای نه؟ ایزدی، صدای شما خوب نیومد، دوباره تکرار کنید. الان صدام هست یا نه؟ ببینید من گفتم احکام مستحدثه مثلا وضو در احادیث به واضح نیومده، مثلا لقاء مصنوعی باید به دست بیاریم، خب یعنی میدونم. راوی به دست بیاره. الان خب خب ما درسته. بقیه به دست بیاره یعنی چه؟ یعنی استنباط به دست- کنه دیگه. خب استنباط، شما میگین استنباط، ببینین خب یعنی چه ببینین پس؟ به دست بیاره یعنی چه به دست بیاره؟ یعنی با تلاش و کوشش باید به دست بیاره یا بدون تلاش؟ فقط اینو بگید تا بگم بهتون. تلاش مساوی خب اجتهاد نیست. تلاش مساوی خب اجتهاد استنباط یعنی مستلق. تلاش. ببینید استنباط یعنی تلاش. خب حالا ببین استنباط رو من استنباط یعنی تعریف کنم. تلاش. استنباط از نبت ببین میاد. نبت. خب خب از نبت نبت میاد، بله. یعنی چی؟ نبت نبت یعنی یعنی که از چه؟ ته آب رو، از ته یک چای عمیق استخراج کنی. یعنی آب معادن آب رو زیرزمینی ببینین آب رو از ته چای 300 400 متری تو عربستان استخراج کن. استخراج کنی میشه نبت. استنباط در مورد آیات قرآن معنا خب پیدا این میکنه، میشه در نبت. مورد حدیث معنا پیدا نمیکنه. چرا دیگه؟ شما خودتون الان قبول کرد. خب یه سوال، آیا در آوردن معادن زیرزمینی تلاش و کوشش میخواد یا نمیخواد؟ تلاشی که مساوی اجتهاد مصطلح نمیدونمش. اصلا اونو ولش کن. تلاش میخواد دیگه. خب بله هر کاری استنباط یعنی تلاش میکنه. تلاش و کوشش، یعنی استخراج به همراه تلاش و کوشش. این یعنی استنباط. خب کلمه خاصی که نیست. نه دیگه استنباط استنباط من فرقش با گفتم. استخراج چیه؟ خب من استنباط من برای شما تعریف کردم. ببینین من خب میتونم میدونم اون جواب استنباط آقا جان، استنباط به این معنا نیست که بریم برای که علم حدیث یاد بگیریم چای نفت بکنیم که، یا بریم از معادن زیرزمینی آب بکشیم بیرون که تا عالم حدیث بشیم. در زمانی که این اصطلاح در حدیث اطلاق میشه یعنی نهایت تلاش و کوشش کردن برای رسیدن به عمق مطلب در آیات و روایات. خب درسته؟ خب این میشه استنباط. اجتهاد معناش این نیست. خب یه لحظه، خب کار نداریم فعلا، ما کار نداریم. خب این محدث پس باید مستنبط باشه. یعنی محدثی که صرفا بیاد بگه قال صادق علیه السلام، این محدث نیست. این کیه؟
این بهش میگن ناقل حدیث، نه محدث. شما راوی حدیث رو محدثی مساوی اصطلاح، مجتهد میدونی؟ راوی حدیث اصلا رو اونو مساوی ولش مجتهد. کن، اونو ولش کن. شما ببین گفتین هست راوی که حدیث به این که گوش بده، راوی حدیث به اینه که فقط بگه قال صادق یا نه فراتر باید بره. شما قبول کردی که باید فراتر بره. شما گفتی راوی حدیث مساوی مجتهده، قبول داری؟ در جمله قبل 6 تا شما قبول کردی که باید فراتر بره. قبول داری؟ ببینین شما قبول کردی که راوی حدیث نه اونو مساوی ولش کن، مجتهده. اونو ولش کن، اونو فعلا نه ولش چرا ول کنید. کنم؟ نه نه من چرا ول نه نه کنم؟ من فعلا من دارم حرف استدلال میکنم. من فعلا دارم حرف تو حرف ببین قبلی من من الان دارم استدلال بدم. میکنم. اونو ببینین شما ولش کن، فقط اون مقدمه بود میخواستم من که نباید جواب بدم. ببین بحث دو طرفه، فقط من که نباید جواب بدم. شما در بحث قبلیتون ثابت کردین گفتین راوی حدیث مساوی مجتهده، بذارین من جواب بدم که نیست. خب نه شما باشه قبول یه داری که لحظه وایسا عزیز من، تو اعتراف الان نمیذاریم. کردی، شما اعتراف کردی راوی حدیث مساوی مجتهده، اینو قبول داری؟ خب خب نه قبول؟ فعلا گوش بده تو نه بگمت. شما حرف خودت. شما گفتی عزیز که راوی من حدیث وقتی تلاش میکنه برای به دست آوردن حدیث بس پس میشه مجتهد. شما اینو گفتی تو وایست هست. خب این اگه قبول خب دلیلمو آقای نمیذاری بگم. من آقای الان زدی دارم شما دلیلمو 10 دقیقه میگم. بازی نه. ببین شما حرف بزن مشکل نداره، ولی اینو اگه اذعان کردی 10 دقیقه حرف بزن اشکال نداره، من سکوت میکنم. ولی اینو اذعان کردی من میخوام جواب اینو بعداً نه بهت نمیگم بدم. سکوت کن، نمیگم سکوت کن. ما الان داریم بحث دو طرفه میکنیم، شما باید صحبت خب کنید. من بحث دو الان طرفه این نیست میکنی که بگم بعد من فعلا حرف میزنم شما سکوت کن. خب خب درسته اما آقای پا به پای من پیش بیا. بیا آقای با زدی. پای ببین پای من پیش بیا. شما قبول کردی گفتی راوی حدیث مساوی مجتهد، اینو قبول داری؟ اینو قبول خب داری یا نداری؟ دارم، بله خب دارم، بله بله. الان من استدلالم خودمو بکنم بر ضد حرفت یا بذارم برای نه بعد؟ نه بذار برابر. بذارم برای بعد. خب آره شما آره. حرف من لال میشم، شما هر وقت که گفتی من مایکم باز میشه دیگه نه اینجوری. شما لال نباشید، شما صحبت کنید. ببینید شما دوستان فقط عزیز، پیش بره، اینجوری نمیشه برادر بزرگوار. نه اگه شما گفتی راوی گوش حدیث بده مساوی تا مجتهده، ببینید شما فقط بگم. داری میکنی که جواب بده، این نمیشه. شما گفتی راوی حدیث مجتهده ولی علمای عزیزم اصولی اینو قبول ندارن. گوش من بده، حرفاشو ببین نمی‌فهمم جلو. شما قبول کردید، شما در 5 6 مورد. خب باشه یه لحظه. شما 5 6 مورد رو الان قبول کردید که راوی حدیث باید فراتر از حدیث بره. 5 6 مورد. فقط نیست. ببین فقط اینی که عیناً مثل کامپیوتر مثلا این یا ضبط صوت این حدیثو بخونه نیست، احکام آفرین مستحسن استخراج میکنه. این 100% آفرین آفرین تلویزیون هم آموخاست توش هست. آفرین. این میشه مجتهد، این میشه ها مجتهد، این میشه آفرین. مجتهد. حالا شد این میشه مجتهد. اصول اینو نمیگن، شریف مرتضی اینو نمیگه. ببینین بروجردی اینو نمیگه، گل صافی گلپایگانی اینو نمیگه. اینا یعنی همهشون نفهمیدن. مکارم شیرازی اینو نمیگه، خویی اینو نمیگه. الان بیار نگه هم تفسیر فاضل نگه لنکرانی من اینو میگم، نمیگه. ها من میگم با دلیلم گفتم. شما خب دلیل رد کن. حرف ما که بزنم اینجا حالا. مقلد نیستیم. ببین ها ما که اینجا مقلد نیستیم. اصلا آقای خب خویی بذار من نگفته باشه، آقای مکارم نگفته باشه، خب آقای شیخ انصاری نگفته باشه، خب اما من گفتم دلیلش هم گفتم. خب بذاری من حرف بزنم. شما بفرم. راوی حدیث رو مساوی مجتهد گرفتی. راوی حدیث نقل میکنه، قبول داری؟ نه خودت هم گفتی اشتباه. راوی حدیث صرفا ناقل حدیث نیست. خب وقتی ازش میپرسی که دلیل این که تو گفتی لقای مصنوعی، مثلا گفتی لقای مثال دارم میزنم، مثلا گفتی لقای مصنوعی حلاله یا تحصیل دختر وقتی بورسیه شد در خارج از کشور فرض کن میتونه روسریشو برداره بره دانشگاه، دلیل حدیثیشو بیار. این راوی حدیث دلیل حدیثی میاره یا نمیاره؟ باید بیاره دیگه. میگه که من این حدیث گرفتم، این حدیث گرفتم بر اساس این استنباط کردم، چون راوی حدیثه دلیل میاره. ولی مجتهد که بله. دلیل نمیاره که. مجتهد چی چرا میگه؟ میگه مجتهد دلیل تقلید یعنی میاره؟ چی؟ نه دیگه تقلید تو تعریفش الان نه دلیل خواستن نه نیست، نه نه. اخذ قول مفتی بدون مطالبه مجتهد دلیل. دلیل میاره. میخواد بگم کجا؟ ها ها خب میخواد خب من فیلمش بدم که بگم کجا دلیل مجتهد میاره؟ فیلمش بدم که مجتهد دلیل نمیاره. خب یه لحظه بگم کجا دلیل میاره مجتهد؟ ها بگم کجا بلندتر مجتهد صحبت کنید، دلیلشو میاره؟ بلندتر. بگم کجا مجتهد ادله رو میاره؟ بفرمایید. تو درس خارجش. خب الان خب درس ببین خارج آیه خب وحید رو بفرستم.
درس خب خارج آیه مکارم رو بفرستم، خب نه درس نه خارج چرا؟ آیه صافی خب گل پایگانی چرا؟ رو بفرستم. خب اگه اشتباه کنه مرجع این حکم برای مقلد مبرئ الذمه هست یا نیست؟ بله هست. خب این یعنی حرف خودش حجیت داره دیگه، کلامش حجیت داره. نه حجیت بالغیر داره، نه به ذات. مثل خالقیت، اهل بیت علیهم السلام خالق هستن یا نه؟ قطعا خالقن. اهل بیت علیهم السلام رازق هستن یا نه؟ قطعا رازقن. به چه معنا؟ اما به ذات نه بالغیر. حجیت به ذات خالق. فقط کلام خداست. حتی کلام معصومین هم حجیت به ذات حجت به ذات نیست. خب اون از این خلقت بالاتر و ببین معصومین علیهم السلام که از مجتهدین بالاترن. مجتهدین که خلقت از معصومین ببین بالاتر نیستن. کلام کلام معصوم هم حجت به ذات نیست، اما حجت ببینید بالغیره. یعنی چه؟ یعنی دیگری این حجیت رو بهش داد. کی اون دیگری؟ کی؟ خدا. حالا خود اهل بیت فرمودن فهم شما اگر تلاش و کوشش بکنین حجت براتون، ولو اشتباه فهمیده باشید. شما که به لوح محفوظ دسترسی داریم؟ نه، لذا ممکن اشتباه کنیم. اما این اشتباه ما به شرط اینکه تلاش و کوشش رو کرده باشیم مبرئ الذمه است. آیا یه سوال، آیا گلادیاتور، شما میتونید قسم حضرت عباس بخورید؟ خب شما یه محدث رو بگید تا اول بگم اینو. یه محدث رو بگید، مجتهد نه، یه محدث. من که ربات نیستم منو کوک کنی آقای ایزدی که شما هر سوالی نه دوست داری از من داری میکنی. نه من یه اصلا سوال نمیتونی اینه، حرف بزنم. شما من نه یه محدث فقط بگو تو بگم. یه محدث بگو. نه تو گفتی آقا نه، راوی حدیث آقا گفتی علامه مجتهد مجلسی، نه بگم. ولش کن. نگاه بس، من اینو بگم و تمام. اینو که بگم دیگه شما بگید. ببین یه حدیث مثلا علامه مجلسی مجتهد راوی حدیثه، درسته؟ خب آدم گمراه میشه. آخه دارن گوش عزیز میکنن من، حرف ما رو. خب بفرما. باشه. ببین الان مثلا راوی حدیث مثل کی بگم بهت؟ خدا کیو شما قبول داری؟ مثلا علامه شیخ مجلسی به صدوق. عنوان راوی. شیخ صدوق تو شیخ صدوق، رحمت این الله. که در زمان معصوم نبود، درسته؟ ها در زمان معصوم علیه السلام که نبود که بره عرضه کنه اعتقادش رو به معصوم. خب خب آیا قسم حضرت عباس شما میتونید بخورید که هر چی که فهمیده از فقه، از اعتقادات، از اخلاق قطعا صحیح و مطابق با لوح محفوظه؟ یعنی اگر معصوم بود نه همه رو تایید نه میکرد؟ نه قسم حالا سوال، نمیخورم، ممکن اشتباه کنه. آفرین، ممکن اشتباه کنه. حالا سوال، این که ممکنه اشتباه کنه یعنی نباید عمل کنه به فهمش یا باید عمل کنه؟ هر چی که انسان همیشه جایز الخطاست، به اون فهمش عمل میکنه دیگه. هر چی که میفهمه از حدیث عمل میکنه. پس باید این میشه تلاش بکنه. حجت. پس این میشه حجت، یعنی خب فهمش این میشه حجت. حدیث دیگه. این حجت یعنی حدیث رو همین. حجت میده. ولی مرجع حدیث حجت رو حجت یعنی میده. همین. مرجع حدیث رو یعنی حجت همین که نمیده. شما فهمی عمل کن ولو غلط باشه، این میشه حجت. خب حالا شما گفتی مجتهد مساوی راوی حدیث، قبولم کردی که این حرفو زدی. خب آقای ایزدی شما قبول کردی که مجتهد مساوی راوی حدیثه، بعد من ازت اعتراف کردم که گفتم این حرفو زدی، قبول کردی. حالا بذار من حرفمو استدلالمو بگم. ببینین بالاخره دیگرانی هستن اینجا میخوان گوش کنن. بالاخره ببینید تفاوت راوی حدیث و مجتهد در کلام علما. از ذریعه الی اصول شریعه نوشته شریف مرتضی علم الهدی صفحه 381 میگوید راوی حدیث با مفتی یا مجتهد تفاوت دارد. مفتی باید شروطی داشته باشد. مفتی یعنی همون مجتهد، یعنی کسی که فتوا میده. مفتی باید مجتهد باشد ولی راوی حدیث نه. مفتی یعنی کسی که فتوا میده رأی خود را میگوید ولی راوی حدیث میخواند. اینو کی داره میگه؟ شریف مرتضی علم الهدی. کل حوزه‌ای که شما الان ابا امام تنته و حوزه داره تدریس میکنی، کل حوزه اینا نیستن که الان من داره نظراتشون رو میگم. نهایت الاصول تقریرات دروس بروجردی نوشته منتظری صفحه 502 میگوید تفاوت عظیمی بین راوی و فقیه یا مجتهد هست. تفاوت عظیمی بین راوی حدیث و مجتهد است. فقیه یا مجتهد رأی خود را میگوید اگرچه رأیش مأخوذ یا برگرفته از حدیث باشد و حدیث نمیخواند، در نتیجه راوی نیست. اما راوی یا محدث
حدیث نقل میکند. بیان الاصول جلد 2 تالیف لطف الله صافی گلپایگانی مجتهد قمی. آقای ایزدی اینا رو قبول داری یا نداری؟ صفحه 197 میگوید تفاوت آشکاری بین محدث و مجتهد است. تفاوت آشکاری بین راوی و مجتهد است. وقتی راوی مرد یا کافر یا دیوانه شد، صبر گوش کن. وقتی راوی مرد یا کافر یا دیوانه شد، حدیثش را که نقل کرد باطل نمی شود، ولی چون روایت عوض نمی شود. ولی وقتی مجتهد یا مفتی یا فقیه مرد یا عقلش زاید شد، اثر فتوایش از بین می رود. مجتهد حدیث نقل نمی کند و اگر جای حدیث هم نقل کرد از باب نقل مستند فتوایش است. و نیز وقتی رأی مجتهد عوض شد باید رأی جدید را اخذ کرد. ولی راوی چنین نیست. صفحه 199 میگوید ان المحدث غیر المفتی و روایت حدیث غیر از فتوا دادن است. انوار الاصول نوشته مکارم شیرازی جلد 3 صفحه 85 میگوید، من اینا رو نقل میکنم نه اینکه مرجعیت رو درست میدونم، اینو بر ضد طرفداران تقلید داره بیان میکنم. انوار الاصول نوشته مکارم شیرازی جلد 3 صفحه 85 میگوید وقتی فتوای مجتهد را میشنوید اصلا به این معنا نیست که خبر معصوم علیه السلام به شما رسیده. مجتهد رأی خود را میگوید، حلال و حرام و حدیث نقل نمی کند. حدیث نمیگه، رأی خودشو میگه. یعنی میگه یجوز یا لا یجوز، مثلا مستحب است، مکروه است. تقریرات دروس خویی در تنقیح و در التنقیح فی شرح العروه نوشته میرزا علی قروی جلد 1 صفحه 75 بحث تقلید میگوید راوی و مجتهد دو چیز است. در صفحه 302 میگوید در توقیع شریف که آمده به راوی رجوع کنید به خاطر اینکه روایت نقل میکنند، نه به خاطر اینکه مجتهدند. ببین گفته در فرج اول روات حدیثنا در توقیع شریف میگه به خاطر اینکه روایت نقل میکنه راوی، نه اینکه مجتهده. تفصیل و شریعه فی شرح تحریر الوسیله نوشته فاضل لنکرانی جلد 1 صفحه 193 میگوید رجوع به مجتهد از باب رجوع به راوی حدیث نیست، بلکه تقلید اصطلاحی عمل به رأی مجتهد است، نه حدیثش. ببین تقلید اصطلاحی که میگه جایز بر اساس سیره عقلا، عمل به رأی مجتهد است نه حدیثش. خب آقای ایزدی شما که داری حوزه ای رو میری که همینها تأسیسش کردن، بر اساس رأی همینها است، اصولش اینه، پایه‌اش اینه، شما میگی من قبول ندارم. اصلا عجیبه. بفرمایید. می‌دونین چرا؟ بفرمایید. اگر کسی هیچ کدوم از اینا رو قبول نکنه، هیچ کدوم از اینا رو فرض کنیم، دلیل میشه که اجتهاد و تقلید رد شد. یعنی اجتهاد و تقلید حقیقتش همینه که فقط این بزرگان چند تا از کلامشون ناقص اومدی گفتی، جواب بدم؟ اونم کامل نه، ناقص. ناقص نقل کردم. یه سوال دیگه، آیا من طبق مبنای خودم گوش بده، نه گوش بده یه لحظه، صدای شما قطع آقای یه مطلب دیگه، آیا من طبق مبنای بله میگم من طبق مبنای خودم باید در اینجا تقلید کنم از صدام هست الان؟ بفرما. خب بفرما. آیا من طبق مبنای خودم که قالب اجتهاد و تقلیدم باید از این روایاتی که از این سخنان بزرگان تقلید کنم و هرچی گفتن بپذیرم یا نه؟ یا اینجا اصلا محل تقلید نیست؟ جواب بدم؟ اینجا اصلا محل تقلید نیست. من ادله رو آوردم و شما قبلش هم اقرار کردید که راوی حدیث ناقل حدیث نیست صرفاً، بلکه باید فراتر از خود حدیث بره. آره فقط بخونه مثل ضبط صوت که نیست. چرا؟ چون باید احکام مستحدثه رو بیان کنه، تغییر رو تشخیص بده و کسی که 20 سال 30 سال توی حدیث است به تاب تشخیص میده دیگه. ولی یه نکته گفتید، من این رو پاسخ بدم. گفتید که فرق بین راوی حدیث و مجتهد اینه. صداتون خوب نمیاد. راوی حدیث بعد از مرگش روایت حدیثش بعد از مرگش معتبر نیست، درسته؟ بله. میگم شما گفتین که یه فرقی که آقای صافی گلپایگانی گفته یه فرق مهمی که بین راوی حدیث
مجتهد هست اینه که راوی حدیث روایتش بعد از مرگ راوی معتبر. آقای ایزدی صدات خوب نمیاد، پس یک بار ورود و خروج کن، یه بار خروج کن، یه دوباره وارد بشو. آقای آره. ایزدی صدات اصلا خوب نمیاد. باشه. معذرت ها. آقای ایزدی فلسفه خونده و بازی با کلمات خوب وارده. نه درست میگن. حالا یه بخشایش هم به سخن ایشون هم نقد وارده. شما یه بخشایی رو صحیح بفرمایید، ایشون هم همینطور. اما حالا شما بحثتون بفرمایید تا منم یه ورود کوتاهی داشته باشم به بحثتون اگه اجازه میفرمایید. خوش بفرم. آقای ایزدی بفرمایید، ما منتظریم. خیلی خوب، اتفاقا خیلی خوبه. الان صدا هست؟ صدا من هست؟ بله صداتون بازم زیاد جالب نیست فعلا، بفرمایید. بله چشم. صدا هست؟ خوبه، صداتون خوبه، بفرمایید. صدامو دارید یا نه؟ بله بازم زیاد خوب نیست. ببینید شما گفتی که آیه صافی و طالبانی الان چی؟ الان خوبه؟ الانم بفرمایید، شاید بهتر بشه، بفرمایید. شما گفتین که آیه صافی گفته فرق بین راوی حدیث و مجتهد اینه که بله. روایتی که راوی حدیث نقل میکنه بعد از فوت راوی معتبره، اما بله. فتوایی که مجتهد میده بعد از فوتش معتبر نیست. درسته؟ بله. خب من اینو قبول ندارم. خب خیلی از حالا من یک مجتهدین رو سوال. قبول ندارم. گوش بده. الان من قائلم که تقلید ابتدایی از میت اعلمم جایز. دلیلم دارم. آیا اگر کسی این حرفای صافی رو قبول نکنه یعنی اشتغال تقلید رو هوا؟ خود آقای اللهیاری که اینقدر ضد تقلیده، من دارم صوتش رو گوش دادم، تو اینترنت هم شاید باشه، اوایل میگفت ملاک تقلید اعلمیت ولو طرف مرده باشه. خب ببین ایشون نظراتش تغییر کرد چون اون موقع علمشو نداشت دیگه. علمشو نداشت، یک روزی تقلید قبول داشت. خب یک روزی قبول داشت چون علمشو نداشت. یک روزی لباسش کچلوار نبود. لباس آخوندی بود چون علمشو نداشت. خب الان من میگم آقا جان این حرف آی صافی رو قبول ندارم. آیا دلیل میشه که پس اشاعه تقلید رفت رو هوا؟ نه چون قبول نداشته باش. خب من حرف بزرگان تقلید رو بر ضدش آوردم که چرا؟ چون خیلی مهمه، چون اینا خودشون اجتهاد و تقلید رو بنا کردن. نه این اصلا مهم نیست. چرا؟ چون تو این مسئله که تقلید نباید کرد. خب حالا من سوال کنم. در اثبات تقلید که نباید تقلید کرد. این که میشه دو. خب من ببین نگفتم اینجا شما باید تقلید کنی. من یک سوال بکنم. ببینین میگیم ما مجتهد باید این خصوصیات رو داشته باشه، این در رساله که حی باید باشه، عاقل باید باشه، مرد باشه. این خصوصیات رو شما قبول دارین؟ حی قبول ندارم. عاقل و چی؟ قبول دارم. مرد باید باشه. مرد باید باشه رو نه لزوما قبول ندارم. خیلی قائل بودن مجتهد زن هم میتونه باشه. مرجع زن. خب حالا شما دلیل رواییشو بیار. شما میگی که مجتهد راوی حدیثه، از حدیث گرفته اینو. خب شما از چه حدیثی گرفتی که باید مثلا اینا میگن حی باید باشه، شما میگی حی نیاز نیست، حدیث داری پاش دیگه؟ یا میگی مرد نیاز نیست باشه، حدیث داری دیگه، بر اساس حدیث داری میگی، نمیگی؟ نه. بر اساس دلیل دارم میگم. حالا این دلیل چه عقلی باشه چه نقلی فرق نمیکنه. خب میتونی دلیل تو بگی؟ آره دلیلم اینه که اعلمیت مهمتر از حیات، علم مهمتر از حیات، لذا اگر تضاهم بشه بین میت اعلم و حی غیر اعلم، اون میت اعلم اهم و مهمتر. صدای شما بد میاد آقای ایزدی، صدای شما یواش، خوبم نمیاد، شکسته است. حالا فکر کنم دیگران هم همینجوری بشنون. ممنونم. شکر کنم. ببخشید. آره استاد
صداشون نه ضعیفه. نصیرم همین طلاقمه. الان صدام چطوره؟ الان بلندتر خوبه. باید الان یا بهتر شد. جاتون رو عوض کنین. ببین دلیل من چیه؟ که حی بودن مجتهد ملاک نیست. دلیلمو بگم. بفرمایید. ببینید ما برای اینکه مجتهد باید اعلم باشه، یعنی خیلی عالم باشه و اون اعلم اولویت داره، دلیل زیاد داره. چقدر تو قرآن دعوت به علم شد، تو احادیث چقدر دعوت شده که برید عالم بشید، عالم هم هستید عالمتر بشید. و عقلم میگه آقا فوق تخصص از متخصص بالاتره. لذا اگر یه فوق تخصص باشه یه متخصص، من عقلا باید به فوق تخصص رجوع کنم طبق این دو دلیل عقلی و نقلی که حالا خاصی روایات و آیات میارم. اگر که یه میتی بود، مجتهد میتی بود که اعلم، مثلا من به این برسم که آیت الله بروجردی تمام مجتهدین حی اعلم. اگر من تضاهم بشه بین حیات و علمیت، علمیت بدم. حیات دلیل خاص خب نداریم براش، خب دلیل حالا خاصی من نداریم براش، عقلی و نقلی، حالا عقلا و نقلا نداریم براش. خب حالا من عقلا و یک نقلا دلیل خاص برای حیات نیست. من یک سوال کنم. هرچند خود مجتهدین بقاء بر تقلید میت رو جایز میدونن ها، اما مشهورشون تقلید ابتدایی از میت رو جایز نمیدونن. اما بعضا خب من فقهایی هم هستن که تقلید ابتدایی از میت هم جایز. حالا که هیچ فقیهی هم نباشه اینو جایز بدونه، ما دلیل بیاریم میتونیم بگیم درست. ولی هیچ فقیهی هم نباشه، چون تو اینجا که دیگه نباید تقلید کرد. حالا حالا من یک سوال کنم. بله. شما آقای ایزدی از یک مرده، از میت داری تقلید میکنی. احکام مستحدثه تو از کجا میگیری؟ مثلا فرض کن این شخص میت، لقای مصنوعی نبود، حالا لقای مصنوعی در اومد، میخوای این حکمشو بگیری، درست. چیکار از کجا میکنی؟ میگیرم؟ یا آره خودم از میرم کجا مجتهد میگیری؟ میشم، یا خودم میرم مجتهد میشم، یا بین مجتهدین حی اون کسی که اعلمه رو ازش احکام مستحدثه رو میگیرم، اما احکام ثابت رو از اون مجتهد میت میگیرم، خب احکام یک گذشته رو. اما احکام حالم رو از مجتهد حی میگیرم. لذا خود مجتهدین فتوا دادن، گفتن اگر که یک مجتهدی مثلا در معاملات اعلم، یک مجتهدی در طهارت، شما باید دو تا مرجع تقلید انتخاب کنید. تعدد مرجع تقلید جایزه طبق فتوای خود مجتهد. بفرمایید. حالا آقای ایزدی ببینین، اول رساله نوشته که ما باید یا محتاط باشیم یا مجتهد باشیم یا مقلد. شما اینو قبول دارین؟ بله قبول دارم. خب این توی حدیث اومده ما رجوع کنیم به راوی حدیث. من میرم پیش راوی حدیث رو بر من بیان میکنه. مثلا میگه که این حدیث در مورد نماز، این یک دونه حدیث کامل، مغایرم معارضم نداره، یک حدیث کامل هست. خب کاملا نماز رو توضیح میده امام خب برای یکی از یارانش. خب من این حدیث رو خب یاد میگیرم و نماز رو هم یاد میگیرم بر اساس همین حدیث. خب من نه ممنونم. مقلدم، نه مجتهدم، نه محتاط. خب این چجوری شد؟ این پس این حکم چرا رساله بر دیگه اساس این کدوم میشه حدیثه؟ من مقلد میشه این میشه. مقلد؟ این هر مقلد آره کیم؟ دیگه، چون هر چی راوی گفت قبول میکنه. راوی هر چی گفت قبول میکنه دیگه. راوی اگه گفت که این مقلد حدیث راوی هم. صحیحه، مقلد قبول راوی میکنه یا هم. نمیکنه؟ مقلد راوی هم. خب بله دیگه، پس مقلد کی هست؟ سوالم اینه. خب اگه مقلد اگر راوی راوی هم، حدیث به شما گفت که این حدیث صحیحه، شما قبول میکنید یا قبول نمیکنید؟ خب میتونم دلیل بخوام ازش، ولی از اگر مجتهد راوی که حدیث نمیتونم گفت این اصلا حدیث دلیل بخوام. صحیحه، خب کی میگه نمیشه؟ تو درس خارج میگه دلیل نمیخوان، خب طلب تو از مجتهد. درس خارج که دلیل، که ببینید اولا چرا دلیل رو برای همه بیان نمیکنن. ببینین من بر شما کلیپ دادم دیگه، الان اون کلیپ برای هست. اینکه همه نمیفهمن. برای اینکه همه آ نمیفهمن. چرا برای اینکه نمیفهمن؟ همه نمیفهمن.
برای اینکه چرا اون امام علیه برای اینکه السلام اون چرا امام بیابانگرده، برای اون که بگو ببینین امام علیه السلام بگو. در رد حرفت، امام علیه السلام 1400 سال پیش با عرب بیابانی که در اون زمان به عدد انگشتان دست سواد داشتن، اون موقع که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم شهید شد، خب از انگشتان دست کسایی که قرآن نوشتن بیشتر که بودن، حالا من میگم انگشتای دست و پا 20 تا، خب شما بگو 100 تا. بی سواد خیلی بودن، با سواد خیلی کم بودن. امام علیه السلام با عرب بیابونی بی سواد میومد صحبت میکرد. خب این حدیث رو نقل میکرد، چیز دیگه که نقل نمیکرد، که فرمول ریاضی که نمیگفت بشه، بله. حدیث نقل میکرد. خب این حدیث رو اما اون فهمید. عرب بی سواد، اگه اون عرب نمیفهمید بی سواد امام علیه السلام کار لغو داشت میکرد. نعوذ بالله المتعال. نه، اون عرب بی سواد از ما باسوادتر. این چرا؟ چون اولا که عربی بلد، ما بلد. این مهمترین مسئله. عربی بلد بود دیگه، ما بلد نیست. خب الان ترجمه یک. دو میشه دیگه، الان متن عربی ترجمه میشه. خب کدوم ترجمه؟ صدها ترجمه داره. خب دیگه ترجمه اصلا باد شما یکی از علتهای اختلاف فتوا هم اختلاف ترجمه، که یه حدیث یه راوی، یه مجتهد یه جور میفهمه، یه مجتهد یه جور دیگه. بعدش هم اون کسایی که تو زمان خود امام صادق بودن رجال هم بلد بودن که ما بلد نیستیم. رجال بلد بودن یا نه؟ امام صادق علیه السلام اگر میگفت مثلا برو از هشام سوال کن، میدونست هشام کیه، مثل راوی موثق. اما حالا شما به یه بیابونگرد بگو هشام حکم اینجوری فرمود، که هشام میگه که آقای ایزدی شما بازی با کلمات میکنی، ناراحت نشو، با کلمات بازی میکنی. چرا خب؟ بی سواد بود، چون من میگم بی سواد بود، میگه از ما با سوادتر بود. واقعا عجیبه. دلیلش من ببین آقای دیگه ایزدی، آقای هم به ایزدی عربی کاملا مسلط بود، هم بلو که ببینین خوندن نوشتن بلد نباشه، گفتاری اجتهاد و مسلط بود، فقه. همین که عالم علم رجال بود، خب رجال بود، آقای ایزدی ببینین اون بیابانی که یک همین بار که به امام عالم علیه علم السلام رجال میرسید، بود. ببین اون بیابونی که یک بار فقط امام علیه السلام رو میدید در عمرش، از یک جای دوری میامد یک بار میدید، امام علیه السلام باش حرف میزد، پس این حرف امام علیه السلام رو میفهمید. نمیتونی بگی نمیفهمید. اگه نمیفهمید امام علیه السلام داشت کار لغو میکرد که با یک کسی که حرفشو نمیفهمه داشت حرف میزد. این یک. دوما نه، امام صادق خود اهل بیت فرمودن نحن معاشر الانبیا، خود امام صادق فرمودن این حدیث رو رسول الله میگفت و ما تابع این حدیثیم که نحن خب معاشر الانبیا ان نکلم الناس علی قدر عقولهم. امام صادق با خب هشام که حرف میزد با یه عربیانی همونجور که حرف نمیزد. خب لذا شما الان که میبینید یه سوال رو لذا شما میبینید یه سوال رو از حضرت امیر میپرسن، دو نفر حضرت امیر دو جور جواب میده. خب سوال میخوای الان بیارم برات؟ آقای ایزدی ببینین نکلم الناس علی قدر عقولهم رو فرمودی. خب الان هیچ کسی حدیث رو میفهمه؟ مراجع میگن اصلا شما هیچ حدیثی رو نمیفهمین. مراجع اینو داره میگن نه دیگه. نه نه میگن نه ما نه میگن شما ادله استنباط رو نمیفهم. اون کسی که میرفت پیش امام صادق، اون که نمیخواست بگه امام صادق شما ادله استنباط چی بود، اون معصوم بود. من یک سوال کنم نمیخواست. آقای ببین گوش بده کسی که مثلا از خراسان از قم میومد پیش امام صادق حدیث میخواست، اون نمیگفت که اصلا امام صادق کی هست، اصلا به چه دلیل هست حجت، اینو که نمیگفت، تو معصوم. اما خب مجتهدین که معصوم نیستن. باید راهی که برای استدلال یک حدیث، برای استنباط یک حکم حدیثی و حکم فقهی از احادیث طی کردن رو بگن. یکی از راهاش نمیگن که ادبیات عرب، یکی از راهاش همه. علم رجاله، خب یکیش آقای علم درایت، ایزدی یکیش علم آقای اصوله. اینا رو بگن میفهمن. ببین اینا رو حدیث بگن. رو یه لحظه گوش آه بده. ببین الان یه مجتهد برای اینکه یه استنباط کنه چه راهی طی میکنه؟ ادبیات عرب، علم رجال، علم
محکم و متشابه، ناسخ و منسوخ، روایت الحدیث که همه درسته. شما قبول کردید اینا رو؟ یه النظافت من الایمان رو بخواد مجتهد برای بفهمه. استنباط چیکار خب میکنه؟ ادبیات رو مسلطه، رجال روایت خب الحدیث هم مسلطه. خب خب همه احادیث این نیست، همه احکام شرعی که مثل راحت نیست. خب بعد میرسه به اینکه اوزون برون فلس نداره دیگه، نه؟ نتیجه این همه علمش این میشه که ببین الان اوزون آیت برون الله فلس داره دیگه. بروجردی الان گوش بده، الان آیت الله بروجردی میگه من یک هفته روی یک مسئله فقهی معطل بودم، یک هفته. خب او که استوانه فقاهت بود، بله یعنی به اندازه موهای سر من و شما، که حتی من تو احوالات شیخ نخودکی اصفهانی میخوندم، بهش میگفتن تو که مجتهدی تقلیدم میکنی؟ گفت بله، با این حالی که من مجتهدم تقلید میکنم. گفتم چرا؟ گفت در علوم غریبی به من گفتن که حاج آقا حسین بروجردی اعلم است. خب این کسی که اعلم دوران بود میگه بله یک هفته من روی حکم فقهی معطل بودم. حالا این یه هفته رو بخواد به بله یک دیگه چوپون بیابون توضیح بده، چند سال میشه؟ بله دیگه میگم صبر کرد به حتما. اندازه کل میگم بروجردی باید توضیح بده، یعنی 80 سال بعد میگم بشینه این بیابونی چوپونه تا بفهمه. آقای ایزدی ببین چی؟ ببین مراجع، شما میگی که در زمان اهل بیت علیهم السلام اجتهاد و فقه داشتیم، در زمان مثلا صدر اول، صدر دوم، صدر سوم تا 300 سال 400 سال اول اجتهاد و فقه بود؟ نه نبود. چرا؟ معصومین بودن. اما در غیاب تو قرن معصومین بود. سه، مثلا تو قرن معصومین که 4 چی؟ قرن 4 اجتهاد و فقه داشتیم؟ سفرای معصومی که معصومین که سفرا نمی‌فرستادن به کشورهای مختلف به ایران، آیا معصومین وکلا و سفرا یا میفرستادن در بلاد مختلف یا نه؟ شما سوال منو جواب بده. ببینید قرن 4 بله. ما اجتهاد و فقه داشتیم یا نداشتیم؟ اینو نه به من نه جواب بدین. بگو آقا جان، گوش بده، الان میخوام من همین رو سوال جواب کردم بدم. میگه اول زمان من سوال. معصومین رو حل کنیم تا بعد بریم زمان غیر معصوم. خب خب اول سوال اول تو هنوز من جواب ندادم آخه. شما گفتی در زمان معصومین ما مجتهد داشتیم یا نه؟ این سوالم اینه، آیا معصومین علیهم السلام سفرا و وکلایی رو به بلاد مختلف اعزام میکردن یا نه؟ بله الان یک کتاب بله بله 400 صفحه‌ای نوشته شده در مورد الان یک کتاب 400 صفحه‌ای نوشته شده در مورد وکلای معصومین در بلاد مختلف. یک کتاب 400 صفحه‌ای. حالا سوال، درست. این وکیل اونجا که میره که معصوم در دسترسش نیست، اگر یه مسئله مستحدث پیش بیاد باید چیکار کنه؟ باید اجتهاد کنه دیگه. پس اجتهاد در زمان خود در عصر معصومین هم بوده، مگر کسایی که خب مستقیم با باش معصوم مرتبط باشن. باش شما حرف خودتو اولا عوض کردی. بفرمایید. اول گفتی که در از زمان معصومین اجتهاد نبوده چون معصومین حضور داشتن. بعد عوض کردی گفتی سفراشون مجبور بودن اجتهاد کنن. حالا اشکال نداریم، بالاخره اجتهاد نه، بوده دیگه، قبول برای کسایی داری؟ که مستقیم با معصوم مرتبطن نبوده ها، نه کلا. خب خب پس قرن 400% اجتهاد بوده، قبول؟ آره. بله. یه- قرن 4 آره قبول. اجتهاد بوده. بله دیگه، چون خب معصوم همیشه در دسترس نبوده دیگه، هر جا که معصوم مستقیم در دسترس نبوده اجتهاد بوده. خب ببینین المبسوط فی فقه الامامی طوسی رحمت الله علیه در مقدمه کتاب میگوید ما تا حالا اجتهاد و فقه نداریم. خب ایشون داناتره یا شما، یا دروغ داره میگه؟ شیخ طوسی رحمت الله علیه مال قرن 5 بوده دیگه اگه اشتباه نکنم. من پرسیدم قرن 4، شما گفتی اجتهاد بوده. المبسوط فی فقه الامامیه شیخ طوسی رحمت الله علیه در مقدمه کتاب میگوید ما تا حالا اجتهاد و فقه نداریم. حالا اینم میتونی با فلسفه و بازی با کلمات جور کنی یا من مطمئنم. ایشون درست میگه، منم درست میگم. خب میگم دیگه همیشه اصلا درست میگم میگه. ایشون درست میگه همه. اگه فلسفه رو قبول داشته باشی حرفت راست غلطه. میگه. چرا؟ مبنای فلسفه که اجتماع الان نقیض صدام داری یا نه؟ حرف نقیض زدی. صدام داری؟ دو تا حرف نقیض نزدی؟ نه گفتی نه، فکر طوسی کنم صدا هم اجتماع نقیضی نیست. نه میخوام بگم اجتماع صدا نقیض. اجتماع نقیضی نیست. ها
آقای ایزدی بازی با کلمات میخواد بگم چرا نکنین، این با دین اجتماع خدا نقیضه بازی نکنین. نیست؟ با دین خدا بازی نکنین آقای شاید ایزدی. بگم چرا اجتماع شما نقیضه هم نیست یا نگم؟ خب اینم بگو دلیل بگو این که چرا این اجتماع نقیضه نیست بگم یا نگم؟ بفرما ها؟ دلیلش بفرما. اینه که این دو جهته در اجتماع نقیضه، وحدت جهت شرطه. شیخ طوسی بله میگه بله. چی؟ میگه که در زمان معصوم تا حالا ما اجتهاد نداشتیم، درسته، اما در چه شرایطی؟ در هر شرایطی؟ مطلق شرایط یا نه اونجایی که شما مستقیم دسترسی معصوم دارید؟ کدومش؟ اونجایی که مستقیم من دسترسی معصوم دارم، من غلط بکنم اجتهاد کنم، اجتهاد که من نداره. اما این وکلا و سفرای حضرت اونجا که تلفن نبوده، تلگراف نبوده، تلگرام نبوده که مثلا یه پیام بدن به حضرت بپرسن امام صادق جواب بده، اینا باید خودشون اونجا جواب میدادن. این میشه شیخ اجتهاد. طوسی الان گفت ما اجتهاد نداشتیم. شیخ طوسی رحمت الله علیه گفت ما اجتهاد نداشتیم، فقه نداشتیم. الان این از چه جهتی گفت؟ از جهت اینکه با معصوم در ارتباط بودن یا نبودن منظورت دیگه نیست؟ بله. نه بودن چون بودن یعنی قرن بودن 4 رو لحاظ اجتهاد نداره. نکرد. قرن 4 که دیگه معصومی نبود. یعنی فقط امام عصر جلال تعالی فرجه و شریف بود که در غیبت بود. خب برای همین دیگه، برای همین چون این در مورد دسترسی معصوم داره صحبت میکنه ایشون. و در خب قرن دیگه 4 هم قرن دسترسی معصوم بود. تا یه قرن بعد تا یه قرن بعدم این نبود که دسترسی کلا از معصوم خارج باشه، چون نزدیک به قرون اهل بیت بود، به قرون معصومین بود و همه احادیث زنده بود و مسائل مستحدثه پیش نیامده بود. تا یه قرن که مسائل مستحدثه پیش نمیاد، مثل امروز نیست که هر روز مسائل مستحدثه پیش بیاد. آقای ایزه با بعدش هم مفهوم شیخ شما طوسی همه چی رو میشه اصلا شیخ طوسی درست نگفت، اشتباه بود. نهایتش اینه دیگه، میگه من ما مقلد که شیخ طوسی هم. میگم دیگه، شما اینجوری که از نخودکی تعریف میکنی انگار مقلدشی، اونجوری اینو بالا میبری. یک روز میگی بروجردی نمیدونم معصوم بود، آدم شاخ در میاره از حرفای شما. ببخشید یک مرجع رو میگی معصوم بود، یعنی یک دونه به 12 معصوم یا 14 معصوم یک شما نه نقل قول که معنای تقلید نیست. ببین نقل قول که معنای تقلید نیست. شما مثلا میگید الان از اخبار نقل قول کنی، از مثلا از ترامپ نقل قول کنی، تقلید کردی ازش؟ من نقل قول کردم از آقای نه من چیز من نخودتی گفتم تو اصفهانی، تقلید که نکردم. نه من گفتم فلانی، تو گفتی یک مرجع روز به من در پیوی شد، گفتی معصومه. و شما که مراجع رو انقدر بالا میدونی، شما هیچ من حرفشو که کی به نفع نیست قبول نمی‌کنی. نه شما من هر هیچ وقت حرفی که به قائل به نفع، اسمت مراجع نیستم. من هیچ ببینین وقت قائل به اسمت مراجع نیستم. به نفع قبول میکنی، حالا حرفی که میخوای، به نفع نیست. خب من میخوای میگم تعریف. ببین آقای ایزدی، شما تعریف تقلید رو قبول نمیکنی از اینا. من میگم تعریف تقلید یعنی چی؟ اخذ قول مفتی بدون مطالعه به دلیل. بعد شما میگی خب چه اشکالی داره ما مطالعه به دلیل کنیم؟ میگم مرجع زد طرفو، فیلمشو دارم، فیلمشو بهت دادم، مرجع زد مطالعه به دلیل کردن، انداختم بیرون طرفو. این مطالعه به دلیل نمیشه کرد اشتباه که. کرده، اشتباه اون مرجع کرده. غلط کرده. آره اون شما مرجع میگی غلط درس کرده، خارج، با شما 7 میگی جد درس در آورد. خارج. شما به من بگو کی فرصت داره بره درس خارج؟ اگم دلیل خب مطرح پس بشه من میگم شما درست و به خب مگه هم. اگر فرصت ندارن باید بشونن تقلید کنن دیگه. خب دیگه این نمیتونن تو تلویزیون جمهوری اسلامی مرجع بیاد دلیل رو مطرح کنه برای همه؟ میذارن. چرا درس خارج میذارن تلویزیون؟ درس خارج میذاره. درس خارج مراجع رو، بله. شما به من بفرما این اوزون برونی که میگن این حل. یکی هم اگر نتونست بره قم، یکی هم نتونست بره قم بشه سیدیای این درس خارجا رو سفارش بده گوش بده. آقای ایزدی، شما یک دونه اوزون برون میتونی بر من بیاری که فلس داشته باشه؟ ول کن این بحث حاشیه، ول کن. خب حالا دیگه آیه نه دیگه، چرا فرهادی به نظرشونو بدن. اینجا هست؟ شما هر حالا اگر حرفی رو اجازه بدین
شما هر حرفی من بله. 2 تا تناقض آوردم، شما گفتی از این جهت و از اون جهت. پس کسی که بگه خدا رو قبول دارم، یکی دیگه به خدا رو قبول ندارم، منم میگم خب این از این جهت خدا رو قبول نداره، اون از این بله جهت خدا رو دیگه. قبول. خب این بده من دیگه. خدا رو الان قبول ندارم. من خدا رو قبول ندارم. چه خدایی؟ خب خدای شخصوار رو، خدای فلاسفه رو آقای قبول ندارم. ایزدی شما اما خدا رو قبول دارم. چه خدایی رو؟ خب آقای خدای ایزدی عقلانی. آقای ایزدی همین مثل شماهایی که عبا و عمام سرشون هست بلایی به سر دین آوردن این شد دیگه. شما وقتی هر حرفی رو میزنین، متاسفم دیگه، من مجبورم اینو بگم، شما راحت بودین با کلمات. خیلی عجیبه. حالا میخوان آیه فرودی عزیزم نظرشون رو بدن، آیه گلادیاتور، بعد من در دوباره خدمت شما هستم. نظر صحبت. در خدمت هستم. خب خواهش آیه میکنم. فرودی، جانم. شما آیه فرهادی یا سایر عزیزان نظری دارید؟ آیه توفیقی هم هستن. سلام عرض میکنم خواهش آیه میکنم. توفیقی عزیز، نظراتتون رو جناب بفرمایید. توفیقی میخوام بفرمان اگه صحبتی هست گوش کنیم. بزرگوارید، استاد من از عزیز. افسر بودم، تقریبا نمیدونم مبحث چی هست. حالا شما بفرمایید، من خدمتتون هست. بله آیه توفیقی تازه چون اومدن، شما آیه فرهادی چون زودتر تشریف آورده بودین بفرمایید. خواهش میکنم. من با صحبت‌های جناب ایزدی موافقم، فقط با اون قسمتش مخالفم، یعنی مخالفت عمدم که فرمودن که حجیت بالغیر داره. ببخشید. بگید سخن قسمت رو بگید. حکم فقها حجیت بالغیر داره و حتی سخن معصومین هم برای ما حجیت بالغیر داره، چون از خداوند متعال اینو اخذ کرده. خب ببینید یه ایراد اینجا وارده. چرا؟ چون ما میگیم سخن معصومین علیه السلام برای ما حجیت داره. از چه حیثی؟ برای ما حجیتش تواضع برای ما اثبات شده، یعنی فهمیدیم امامی هست، معصوم هست بفرمایید. و در این شک و شبهه‌ای وارد نیست، چون به تواطؤ و حکم عقلی برامون ثابت شده. ولی فقها چنین چیزی نداریم که بگیم حجیت حالا بالغیر باشه یا به ذات باشه و کاشفیت دارن خب این از که قول فرمان معصوم. من تأمل، فقط ببین خب همون دیگه. خب این کاشفیت خودش حجیته، یکی از انواع حجیت کاشفیته. یعنی چه حالا کلامی منظور اون حجت هست؟ کلامی قطعیت که حالا کاشف حاصل هست. نمیکنه، یعنی به این خب معنا که نکنه، آره اشکال دیگه. نداره، چون ما اصلا مکلف نیستیم به اون. آخه بگه ما مکلفیم بله. که در هر مسئله فقهی به قطع و یقین برسیم؟ نه. نه نه. چون یه از این که حیث مکلف بله. بودیم تکلیف مالای اتاق میشد. آره اصلا این خود درسته، بحث ما کاشفیت یه نوعی لفظی از میشه، پس اینجا اینطور که من برداشت کردم، من بحثمون آره لفظی آره میشه. بله. چون کاشفیت از قول من اصلا خودش یه نوعی از حجیت. بله بفرمایید. خواهش میکنم. حالا ما ممنونم. میخواستیم بحث ها رو وارد چی مقداری جناب گلادیتور رو، شما بحثتون حالا خیلی طولانی شد دیگه، به قول بحث ها حالا بگید نسبت فراوانه. به، حالا نسبت به ببینید آقای من در اما مورد این که گلادیاتور زن اگر وقت صحبت مطالبشون. حالا من نظر شخصیمو میگم، حالا شاید جناب گلادیتور سعی بفرمایید جناب ایزدی. اینکه در زمان معصومین هم به نظر من اجتهاد بوده. حشام خدمتون عرض کنم و یاران ائمه اجتهاد کردن، یعنی دقیقا نیومدن سخن معصوم رو نقل کنن. یه جاهای احادیثی که نقل کردن مضمون سخن معصوم بوده، یعنی شناخت پیدا کردن. یه موضوع. بعد بحث محدثین پیش اومد، بحث شیخ صدوق رحمت الله علیه. خب شیخ صدوق رحمت الله علیه خودش یکی از زبردست‌ترین متکلمین و فقها بوده. اینکه نبوده که نشناخه فقط بیاد احادیث رو بخونه و نقل کنه، یعنی خودش شناخت داشته نسبت به احادیث. همین بحثی که راجع به ناسخ و منسوخ و تعارض احادیث بحث شد، خیلی بحث جالبی بود که جناب ایزدی فرمودن، منم باش موافقم. حالا اینکه دیگه یک بحثی میشه تو جزئیات بحث میکنن، جناب گلادیاتور یک مثال هایی میزنن، اصل تقلید رو زیر سوال نمیبره. حالا اشکالاتی شاید وارد باشه که میفرمایند حالا تو جزئیات ما حالا به قول خدمتون عرض کنم قول مفتی رو بدون دلیل ما اخذ کنیم یا نه، اما اصل تقلید و اساس تقلید که زیر سوال نمیره با این موضوع. یعنی نمیتونیم از جزء به کل استدلال کنیم.
من ببخشید، من یک در مورد زن میخواستم یک آیه بخونم که آقای ایزدی گفت زن. ببینین ما اجتهاد رو چی تعریف میکنیم؟ اجتهاد رو میگیم استفراغ الوسع من الفقیه الی تحصیل زن به حکم شرعی. یعنی چی؟ تلاش و کوشش در حد توان از فقیه برای تحصیل گمان به حکم شرعی، زن به حکم شرعی. آیه شریفه قرآن 36 سوره شریفه یونس میفرماید ان الزن لا یغنی من الحق شیئا. کل آیه چی؟ و ما یتبع اکثرهم الا ظنا ان الظن لا یغنی من الحق شیئا ان الله علیم بما یفعلون. و بیشتر آنها جز از گمان و پندارهای بی اساس پیروی نمی‌کنند، در حالی که گمان هرگز انسان را از حق بی‌نیاز نمی‌سازد و به حق نمی‌رساند. به یقین خداوند از آنچه انجام می‌دهند آگاه است. 100% آقای ایزدی الان این زن رو یا میگه جهتش یک سمت دیگه است یا میگه زن بالغیر و این چیزا است. بفرمایید آقای ایزدی، در خدمت هستیم. آقای گلادیاتور، یعنی شما میگید که اجتهاد بن کل باطل هست چون به اصطلاح ظنی هست نه یقینی، درسته؟ ببینین اجتهاد به معنای تلاش رو همه قبول دارن. کی هست که اجتهاد به معنای تلاش رو قبول نداشته باشه؟ ولی اجتهاد اصطلاحی که امروز رسمه یعنی چی؟ یعنی این مجتهد میگه حرف من حجیت داره، من اگر درست بگم مبرئ الذمه از تکلیف و بر میداره از مکلف و اون در اون دنیا نیاز به پاسخ نداره، و اگه غلط هم بگم درسته، این مبرئ الذمه است. این همون حرف سنیای دیگه. عمریا چی میگن؟ میگن اجتهاد کرد عایشه لعنت الله علیها برای جنگ با امیرالمومنین علیه السلام، چون خطا کرد یک اجر میبره، اگه درست بود 2 اجر میبرد. یزید لعنت الله علیه رو ما همین میگن حضرت سید الشهدا علیه السلام رو کشت، اشتباه کرد 1 اجر میبره، اگه درست میکرد 2 تا اجر میبرد. این چه فرقی میکنه؟ در ماهیت هیچ فرقی نداره. در ماهیتش فرق. بذارید یه تفکیک اینجا انجام بدیم. مثلا یک امری هست که مثلا نه خداوند در قرآنش، نه رسول الله در سنتش، نه ائمه در به اصطلاح سنتشون اعلام نکردن. اینجا باید چیکار بکنیم؟ ما مشکل هم داریم. جواب بدم؟ بله بفرمایید. مثلا شما میگی که احکام مستحدثه دیگه، مثل لقاء مصنوعی، اینو منظورته؟ نه یه مثال دیگه دارم، حالا همینم شما بگین. احکام جدیدی که به وجود میاد، مثلا فرض کن حکم رایانه، حکم مثلا بیت کوین، این چیزا قبول؟ بذار من یه مقدار دقیق‌ترش کنم. ببینید ما در طول تاریخ انسان‌هایی داشتیم، حالا امروزه بهشون میگن تراجنسه یا دو جنسه، یعنی به هر حال معلوم نیست که اینها زن بودن یا مرد بودن. حالا در باب این انسان‌ها ما هیچ حکمی از اسلام نداریم. به هر حال این انسان‌هایی که جنسیتشون زیاد مشخص نیست احکام زنانه رو اجرا کنن، احکام مردانه رو اجرا کنن، چادر بزنن مثلا چادر نزنن. امروز ما متوجه شدیم که ژنشون یعنی هورمون‌هاشون هر کدوم بیشتر به سمت مردانه بود، خب احکام مردانه رو اجرا کنه. بیشتر به سمت زنانه بود، احکام زنانه رو اجرا کنن. خب در اینجا ما میدونیم که این اجتهاد به درد ما میخوره. درست هم هست، عقلی هم هست، منطقی هم هست. اما اگر شما تونستید یک آیه از قرآن، یک روایت از سنت رسول الله، یک روایت از سنت ائمه در این باب بیارید، ما میگیم آقا اجتهاد نمیخواد. اما وقتی میبینیم چنین اموری هست و در باب چنین انسانهایی که زنده هستن، انسان هستن، اسلام هیچ حکمی نداده، اینجا اجتهاد میتونه به درد بخوره. اینجا اجتهاد چی میگه؟ میگه اگر هورمون‌های اون انسان به سمت مردانه بود، احکام مردانه رو اجرا کنه. اگر به سمت زنانه بود، بیشتر خب به هر حال هورمون‌هاشون برابر نیستن، به سمت زنانه بود، احکام زنانه رو برخورد کنه. پس ما میفهمیم که اجتهاد اینجا به درد میخوره. و حالا این حرف هم عقلی هست هم منطقی هست، نمیتونیم بگیم که اشتباه بوده. حالا اگر شما مثلا میتونید ایرادی به این قضیه بگیرید، من در خدمتتون هستم. بفرمایید. ببینید آقای توفیقی، یک راوی حدیث خب مثل یک ضبط صوت فقط حدیث نمیخونه، خب اون احکام مستحدثه رو هم از روی احادیث به دست میاره، از روی احادیث کلی. یعنی چی؟
ما حدیث داریم که هر چیزی که نهی نکردیم حلاله. خب یکی از احادیثش اینه. یکی دیگه هم اینی که مثلا فکر میکنم، والا من چون میترسم که مثلا اشتباه کنم اینو نسبت بدم به اهل بیت علیهم السلام، دروغ ببندم، برام این میگم احتمالاً مثلا میبینی که مقدمه این کار، مثلا فرض کن لقاء مصنوعی مقدمش نیاز به یک کار حرام داره، مثلا دیدن بدن نامحرم. اون مثالی که مشخصی که من زدم، خب اینجا مشخص خب میشه ارزش اجتهاد. ما همین مثال خب که انسان‌هایی روی کره خاکی ما وجود دارن که دو جنسه هستن، زنانگی خب و مردانگیشون تثبیت نیست. خب اینجا ما روایت، شما میگید از روایات کلیه میشه استفاده کرد، بسیار عالی. در باب همین انسان‌ها شما به من بگید یک آیه در قرآن یا یک روایت از سنت رسول الله و ائمه بیارید این مسئله رو حل بکنه. میتونید بیارید؟ خب ببینین بزرگ، من در مورد همونم داشتم میگفتم نیست دیگه. من گفتم کلمه لقای مصنوعی در احادیث نیست، بیت کوین در احادیث نیست و کار به لقای همینطور مصنوعی، کار به لقای مصنوعی نداشت باش اینها. همینم ممکنه نباشه. اینم از روی احکام کلی به دست میاد دیگه. خب من راوی حدیث نیستم الان بخوام. از روی احکام کلی این قضیه رو برای ما حل کن شما. خب من میگم من راوی حدیث نیستم که ببینین آقای توفیقی، من راوی حدیث نیستم، من که بتونم حکمشو در بیارم، ولی راوی حدیث به دست میاره. خب پس برید از راویان حدیث بپرسید. خب اگر تونستن از کلیات احادیث این حکم استخراج بکنن، من حرف شما رو قبول میکنم. خوبه؟ اما اگر نتونستن در بیارن از احادیث کلیه که بتونن این قضیه رو برای ما حل بکنه، اون موقع شما چه نتیجه میگیرید؟ آقای توفیقی ببینین، شما تفاوت اجتهاد با روایت حدیث رو فکر میکنم خوب دقت نکردین، تمایزش رو خوب از نظر من رو متوجه شاید نشده باشین. چرا؟ ببینین اون راوی حدیث هم گفتم راوی حدیث فقط ضبط صوت نیست همه احادیث رو بخونه، اون راوی حدیث هم تلاشش رو میکنه، بررسی میکنه اون حدیثی که بر اساس چی هستش، بر اساس تقیه است رو میفهمه، اینا رو میذاره کنار، هم احکام جدید رو به دست میاره. ولی فرقش با اجتهاد چیه؟ اجتهاد میگه که من یک دلیل نمیتونه از من بخواد. چرا؟ چون در تعریف تقلید از مقلد تعبداً باید تقلید کنه، اخذ قول غیر بدون مطالبه دلیل. یه چیزی دیگه در اجتهاد از چی میگه؟ کلام من حجته. راوی حدیث میگه کلام من حجت نیست، حدیثی که روایت میکنم و دلیل رو هم باید به تو بگم و حدیث هم خواستی میگم به چشم، بر اساس حدیث حکم میدم، حدیث میکنم. راوی حدیثه یعنی چی؟ یعنی 10 بار ازش که سوال کردی این 5 بار حدیثو میگه، 6 بار حدیثو میگه، یک بار ممکنه تو وقت نشه باشی اونم وقت نشه باشه، تو بهش اعتماد داری، یقین داری، حدیث هم ازش نمیخوای، میگه حکمو میگه، اما صبح دو رکعته دیگه تو هم حدیث نخواستی چون اعتماد کردی. ولی اگه حدیث خواستی باید بگه، اگه گفت کتاب باید کتابو بیاره، تو گفتی کتابو باید بیاره، بعد میگی سند و توثیقشو بگو، میگه که این توثیقش اینه. ولی مجتهد اصلا حدیث نمیگه، اصلا تو رو اون طرف مقابلش رو چی حساب نمیکنه مثلا براش دلیل بیاره، چون در الزام نیست. من یه سوال دارم، نمیدونم شما به چه کسی میگین مجتهد؟ مجتهد کسی هست که باید تمام روایات رو بلد باشه، باید آیات قرآن رو بلد باشه، به غیر از اینها من خدمت استاد زدم گفتم باید تاریخ تمام انبیا رو بلد باشه، باید تمام مثلا مسیحیت، یهودیت، زرتشتیت، بهائیت. چنین شخصی رو ما باید بگیم مجتهد که از تمام اینها آگاه باشه. خب یک مجتهدی که وقتی به تمام روایات آگاه باشه خودش هم میشه راوی حدیث. حالا شما میگید اجتهاد متوجه نشدید با راوی، من مسئله شما رو میدونم چی هست. اون ظن عالم رو دارید شما میگید، اون ظن عالم که مثلا میگن از یک به اصطلاح قول یک جاهل مثلا معتبرتره، این رو ما میفهمیم، ولی میخوام این رو هم بدونید وقایعی ما داریم که نه از آیات نه از روایات هیچ چیز نمیشه در بابشون استخراج کرد. اینجا باید به عقل رجوع بکنیم که حسن و خوب رو بتونه تشخیص بده و این هیچ ایرادی نداره. حالا همین رو اسمش رو بذارید اجتهاد، در این باب هم میتونید بابا همین عقل رو هم خداوند به انسان اعطا کرده و عقل هم میتونه حسن و خوب رو بنابر مقدوراتش تشخیص بده. اینطور نیست که ما بگیم با پیامبر اومده همه چیز رو گفته، ائمه اومدن همه چیز رو گفتن، خیلی از مسائل رو نگفتن. حالا که نگفتن اینطور نیست که ما در بابشون مثلا ساکت باشیم، میتونیم بنابر ارزش داودی عصر خودمون این مسائل رو حل بکنیم. خیلی مسئله ساده ای هست.
آقای توفیقی من جواب بدم. شما گفتی که مجتهد مساوی راوی حدیثه. خب گفتی مجتهد همون باید راوی باشه. حدیثه، ولی خب مجتهد باید ولی باشه. خب ببینین، نگاه کنین، من تفاوت نظر بزرگان اصولی رو دادم که مجتهد راوی حدیث نیست. ببینین من خوندم، حالا دوباره اگه میخواین دوباره هم میتونم بخونم، ولی خب نه وقت گرفته میشه دیگه. ببینین نه من اینی که میگیدم میدونم، ولی من میگم به آقای ایزدی هم گفتم کسی که میخواد مجتهد بشه در دین اسلام باید تمام این مسائل رو بلد باشه. آقای ایزدی مثلا گفتن نه، یک کسی در فقه و اصول مجتهده، یک کسی مثلا در روایات مجتهده، یک کسی در فلسفه مثلا میگن مجتهده، یک کسی میگن در علم کلام مجتهده. من میگم اون کسی مجتهد هست که از تمام این علوم آگاه باشه. اگر از تمام این علوم آگاه نباشه ما نباید بهش بگیم مجتهد. چنین شخصی رو من مجتهد نمیدونم. ببینین آقای توفیق، بنده عقل رو منکر نیستم، ما از عقل باید استفاده کنیم، باید از عقل استفاده کنیم. خب در بررسی احادیث، خب در این که مثلا حکم احکام مستحدثه رو به دست بیاریم. خب مجتهدم گفتم از نظر بزرگان اصولی مجتهد مساوی راوی حدیث نیست. بعد من اگه اجازه بدین یک چیز دیگه هم میخونم که آقای حر عاملی آقای گلادیاتور، اینو فهم شما فهمیده یا فهم معصوم که گفته چی رو؟ مجتهد یعنی راویان حدیث؟ این از کجا فهمیدید؟ من میگم نیستش دیگه، این مجتهد راوی عقل حدیث نیست. شماست که من عقل معصوم فهمیده اینو؟ اینو گفتم بزرگان خب بزرگان اصولی. مگه اجتهاد نکردن در فهم این؟ این الان ببینین طبق عقل معصوم یا طبق عقل شماست یا طبق عقل اون کسایی که غیر معصومن؟ ببینین من مجتهد و راوی حدیث نمیدونم، طبق عقل ببین، نه خودم کاری ندارم، در کل میگم اصلا اینهایی که شما فهمیدید طبق عقل معصوم یا طبق عقل غیر معصومه؟ شما روایت و قرآن و اینا رو چگونه فهمیدید؟ طبق دقیقاً عین عقل معصوم یا اجتهاد کردید، تلاش برای فهمیدن اونا کردید؟ خب اجتهاد به کدومه؟ معنای تلاش رو که میگیم که ما اجتهاد مصطلح نه رو ببینید، میگیم. هر اجتهاد به کسی معنای توی تلاش. هر زمینه‌ای تلاش کنه بهش میگن جهاد، میگن تلاش، میگن اوکی. فقه. خب. یعنی یک نفر درسته؟ ریاضی بیاد، یک خب همین دانشمند ریاضی، فرمول. ببینید الان نگاه کن، یک آه. کسی که میخواد دیفرانسیل حل کنه، خب میخواد یه خب معادله دیفرانسیل حل کنه. شما وقتی که خب میخواد یک حکم دیفرانسیل میخواد ثابت کنه، میخواد شما دقیقاً برید مثلا فرمول 2 + 2 رو براش بیارید یا یک حکم کلی از ریاضی فهمیده و اینو ثابت میکنه؟ خب میخوای بگی اجتهاد کرده دیگه، یک فرمول به دست ببینید، آورده. اجتهاد کرده یعنی فهمیده. اجتهاد به معنای فهمیدنه. زمانی که به قول آقای توفیقی که میگن یک نفر اجتهاد میکنه، یعنی زمینه حدیث، قرآن، عقل و اجماع رو در نظر گرفته و بر مبنای اونها یک مجهول براش معلوم شده و بر اساس اونها حکم صادر میکنه. این میشه ببین بزرگوار، اجتهاد. ما اجتهاد به من ببین ما اجتهاد به معنای تلاش رو که رد نمی‌کنیم. الان خب ببین، چیزی که این خب ما تلاشه. شما دارید عملا نفی میکنید. درست، الان عقل غیر ببین معصوم و ببین عقل بزرگوار، خودتون میگید و حرف خودتون ببین میگید بزرگ عقل معصومه. خب جواب دقیقاً دارید بدم. رد میکنید. الان شما الان استدلالاتون عقل معصوم عقل خودتونه. من جواب بدم این یا ندم؟ تو نمیذاری اصلا من جواب بدم که بفرمایید. میذاری. ببین مناقشه ما روی اجتهاد به معنای تلاش نیست، روی اجتهاد مصطلح. اجتهاد به معنای تلاش رو اگه بخوای رد کنی، اونجوری بیل زدن هم اجتهاد به معنای تلاش هست. داره بیل میزنه، داره تلاش میکنه. ببخشید، اجتهاد به معنای تلاش رو که ما رد نمی‌کنیم که. ما اجتهاد به من مخالف اجتهاد مصطلحم. یعنی چی؟ اجتهادی که در حوزه رایجه، یک مرجع میاد اجتهاد میکنه برای به دست آوردن یک حکم شرعی با همون معنایی که مرجعیت داره و اجتهاد داره. یعنی چی؟ استفراغ الوسع من الفقیه الی تحصیل ظن به حکم شرعی. یعنی چی؟ نهایت تلاش مجتهد برای رسیدن به ظن به حکم شرعی، یعنی گمان. خب گمانم من آیه قرآن دیگه. این آقای بزرگوار دقت کن. آیا غیر معصوم میتونه حکمش کلی صادر کنه؟ برای غیر معصوم میتونه 100% یک حکم دقیق بیاره؟ اگه میارید یک نفر رو بیارید برای ما، نظر یکی از علما رو بیارید برای ما. زن یعنی چی؟ زن یعنی این که 100% اون حکم مشخص نباشه، یک قسمتی ازش مجهول باشه. مثلا ما در آیه تطهیر داریم که مثلا معصوم شک نمیکنه، یعنی هیچی نزدش مجهول نیست. اما ما برای غیر معصوم شک داریم.
اگر اینطوریه که ما باید کلا در اسلام رو ببندیم و تا همون زمانی دیگه که معصوم نیست، نه بزرگ اجازه بدید، و تا زمانی که معصوم نیست، خب اجازه بدید، و تا زمانی که معصوم در اسلام رو ببندیم و منتظر باشیم که امام زمان عجل الله بیاد و برای ما احکام رو بیاره. ما هم به صورت عقلمون رو باید به کار نگیریم، فقط مثل یک ربات باید چی کنی؟ تقلید کنیم. جواب بدم. بفرمایید. ببین بزرگوار شما میگی در اسلام رو باید تخته کنیم. خب شما گفتی که من میگم که راوی حدیث کلام اهل بیت السلام رو میگه. شما میگی اهل بیت علیهم السلام حضور ندارن، مثلا فقط امام عصر جل الله تعالی فرجه الشریف هست، در غیبت است، دسترسی نداریم، پس ما چیکار بکنیم؟ خب راوی حدیثش رو بیان میکنه، حدیث حجیت داره، حدیث دیگه گمان نیست، زن نیست، ولی حرف برادر شخص. من، حدیث بر اساس عقل معصوم شما میفهمی یا بر اساس عقل خودت؟ حرف ما اینه، شما دقیقاً فهم دقیقاً از اون حدیث این کلام معصومه یا فهم خودته یا فهم غیر خب معصومه؟ اون جواب بدم. خب بفرمایید جواب بدید. من اینو خب میپرسم جواب اون نمیدید برادر من. به امام علیه السلام هم بر اساس عقل خودش میفهمید دیگه. مخاطبی که مستقیم امام علیه السلام بهش میفرمود، اونم بر اساس عقل خودش میفهمید. نمیفهمید؟ عقل معصوم غیر خطا پذیره، درسته؟ خطا ها نداره معصوم، درسته؟ ببینید جانم اینجا بفرمایید. ما یک مسئله دیگری هم داریم. به هر حال روایاتی از به اصطلاح معصومین، روایاتی به اصطلاح از پیامبر و ائمه خب صادق ها رو داریم. حالا اینجا ما یک مسئله داریم. یک، از کجا بفهمیم که این روایت از پیامبر یا از ائمه هست؟ خب اینجا ما باید از عقلمون استفاده کنیم. خب خود پیامبر، خود معصومین هم راه حلش رو دادن. این یک، ما بدونیم اون روش صحیح یا استخراج قول صحیح از به اصطلاح این متون روایی چطوری هست. این یک مسئله. دو، فهم کلام معصوم. این فهم کلام معصوم رو خب هر کسی نداره. بله یه وقتی معصومین با یک انسان‌هایی صحبت می‌کردن به صورت خیلی ساده، مثل همین الان ما مثلا هست یک کودکان 5-6 ساله‌ای داریم، یه سوال می‌پرسن خیلی ساده در سطح خودشون جواب میدیم. یک کشاورز محترم، یک دامدار محترم یا یک به اصطلاح مغازه‌دار محترم یک سوالی رو میپرسه، ما در حد فهم خودش بهش جواب میدیم. اما وقتی میبینید یک انسانی که مثلا دکترا داره، یک انسانی که بسیار عاقل هست، بسیار تحصیل کرده هست، دانشمند هست، فاضل هست، اون وقتی یک حرفی میزنه ما باید در سطح فهم خودش باش صحبت بکنیم. ما روایاتی از معصومین داریم که ولی کلامشون رو میتونیم بفهمیم، به سادگی هم میتونیم بفهمیم. اما روایاتی از معصومین داریم که به راحتی نمیتونیم بفهمیم. مثلا همون حدیثی از امام صادق، خود آقای گلادیاتور یادم یه وقتی بهش اشاره کردن که مثلا افلاک رو به ماهی و تشکیلات از این حرفا مثلا چیز میکردن. خود آقای گلادیاتور میگه ما حرف امام صادق رو در اون باب نمیتونیم بفهمیم. خب پس چه نیازی هست؟ ما اینجا باید بدونیم در فهم کلام معصوم هم ما باید از همین عقل استفاده کنیم تا بفهمیم فی الواقع معصومین چی به ما گفتن. آقای گلادیاتور عزیز، دوست عزیز من، اون حرفی که شما میزنید و ما کاملا درش واقف هستیم. حالا نمیدونم آقای ایزدی یا دوستان دیگر اطلاع دارن یا نه، ولی شاید من 12 سال هست که پای شبکه اهل بیت نشسته بودم. تمام صحبت‌های آقای اللهیاری رو من شنیدم. اون 6-7 تا مناظره‌ای که با اون آقای طیب نیا انجام داد و من دیدم. اتفاقا تو همون مناظره اگر بری رجوع کنیم من هم حرف زدم. من تو همون مناظره هستم. پایانش من در نظری دادم. اینها رو میفهمم، میدونم منهج چیه، میدونم چی میخوای بگی، تا حدودی هم باد موافق هستم. اما این دلیل نمیشه که کلا همه چیز رو بذاریم کنار. میدونم آقای اللهیاری داره چه سبکی از به اصطلاح اجتهاد رو رد میکنه. میدونم تا الان میخوای چه سبکی از اجتهاد رو رد بکنی. اما اون اجتهادی که ما ازش صحبت میکنیم، مثلا من میگم مجتهد باید بر تمام علوم واقف باشد، باید اشراف داشته باشد. من چنین شخصی رو مجتهد میدونم. نه هر کسی که مثلا بیاد دیگه اسم اجتهاد بدیم یا به هر کسی مثلا حکم اجتهاد بدیم. من اصلا قبول ندارم که مثلا برخی بیان، شما میدونید باید یک مجتهد دیگری به یک کسی دیگه اجازه اجتهاد بده دیگه. اینجوری این اجتهاد دادن ها مشکل داره. این رو من قبول دارم، به هر کسی نباید حکم اجتهاد داد. به کسی باید حکم اجتهاد داشت که علوم قرآنی، علوم روایی، اینها رو همشو بلد باشه، تاریخ اسلام رو بلد باشه، تاریخ انبیاء دیگر رو بلد باشه،
مذاهب دیگر رو بهتر از خودشون بشناسه، مسیحیت رو بهتر از مسیحیان بشناسه، یهودیت رو بهتر از یهودیان بشناسه. ما به چنین شخصی باید بگیم مجتهد. حالا به برخی از انسان‌ها گفتن مجتهد که لیاقتشون رو نداشتن، اون بحث دیگری است. اما این تعریفی که ما از مجتهد میکنیم فی الواقع الان این هست، ما از این اجتهاد دفاع میکنیم، نه از اون به اصطلاح اجتهادی که شما میخواید ردش بکنید. پس بیایید در مفهوم و تعریف اجتهاد مقدمتاً به اشتراک برسیم، بعد حالا ردش بکنیم یا چیز دیگه. حالا ما ساعت 10:06 داریم، انشالله اونجا ختم جلسه رو اعلام میکنیم، در شب‌های آتی در خدمت شما هستیم. 2 دقیقه دیگه مونده تا ما بخوایم وشت بعدی رو برگزار کنیم. شما مطلبی دارید بفرمایید. تشکر میکنم، ممنونم. ببخشید اگه زیاد صحبت کردم، عذرخواهی میکنم. بزرگوارید. پس ما ضبط رو متوقف کنیم. بله بله، ما در خدمت شما هستیم. بله. خواهش میکنیم ختم جلسه رو اعلام میکنیم. بر محمد و آل محمد صلوات. اللهم صل علی محمد و آل محمد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.